های چونن باشن هیوادارم که زور باش بن. امروز هم لشهری لس آنجلس میوانه که عزیز و تایبتم هیا محساگان که خلکی شهری کرماشایا لگل ما هاوره بن بافچی مشونیا. بخیرات رو با برنامه هلوتاک من نام سیلورا خوشحالم که امروز میوانداری محسای عزیز و خوشویستکم. محسا خلکی شهری کرماشایا کردی به تواوی تی اگاد کردیش ازانه قصه که ولی بریار منده که پروگرام که به زبان فارسی برینه برو لبروی که فارسی که باید راحت رو تسلطی زیاد را. بخیراتی محسا جان. زور سپاس سلورگیان سپاس. چطوری؟ خوبم مرسی. مشکل کردی اینجاست که میترسم دوتا کردی مختلف بشه. خودم مغزم از ایناست که از مردم تقلید میکنم. یه دفعه شروع کنم ادای تو رو در میارم و خرابش میکنم. فقطاً اگه مثلا یه مدت هم با هم باشیم اینجوری که لهجه رو کامل میگیری. دقیقاً من سری هم میگیرم. قبلا هم بوده با کردای سنندج یا کرد عراق از یه مدت شروع کردم. گفتم زور باشه داری کردی ما حرف میزنی. چون میدونم به واسطه کارت هم بیشتر تونستی کردی باشور یا همون سمت عراق رو بیشتر تونستی یاد بگیری. دقیقاً. احوال خیلی عالی خدا رو شکر. خدا رو شکر. خوشحالم اولین کردی هستی که دارم تو آمریکا میبینم. واقعا؟ آره. خیلی خوشحالم که با یه همزبان خودم صحبت میکنم. البته همزبانای ایرانی فارسی زبانم دیدم ولی خب خوبه دیگه، زبان مادری کردی و حس خوبی دارم. حسش فرق میکنه. خیلی فرق میکنه. مرسی. من خوشحالم که تونستم ملاقاتت کنم، از نزدیک ببینمت. البته نه که بگم خیلی وقته ولی خب یه وقتی هست که حالا از طریق سوشال میدیا میشناسم تو. خواهرم صوفیا به من معرفیت کرد، گفت که محسا جانو فالو کن قبل اینکه اصلا بدونم کردی یا مثلا برای برنامه بنویسم اسمت رو. دیگه حالا روزا چجوری میگذره؟ مشغول چی هستی؟ چیکار می‌کنی؟ خوبه خدا رو شکر. تقریبا 2 سال و نیمه توی آمریکام و اوضاع خوبه نسبت به، یعنی صادقانه بهت بگم فکر کنم تو این 2 سال و نیم پیشرفتی که داشتم معادل تقریبا 15 سال قبل از اینجاست. به خاطر همین چیزی بود که فکرشو می‌کردی یا خیلی متفاوته؟ بهتر بود حقیقتا. بهتر از اون چیزی بود که فکر کردم. یعنی مثلا فکر می‌کردم اینجا فرصت زیاده، بالاخره کشور چیه. من زبان انگلیسی بلد بودم، گفتم خب راه میافتیم زودتر از مثلا کسی که زبان بلد نیست. ولی یه جورایی میشه گفت شانسم خیلی با، نه اینکه بگم به شانس خالی اعتقاد ندارم چون تلاش نکنی شانسی نیست. ولی خب مثلا اقدامایی که کردیم چند جا میتونست نگیره، گرفت خدا رو شکر. و ما توی یه سری مسائل موفق شدیم که خدا رو شکر. دوست داری یکم راجع به خودت، شخصیتت یا از چه خانواده‌ای اومدی، پر جمعیت کم جمعیت، یکم راجع به خودت برامون بگو که بیننده‌هایی که نمیشناسنت یکم بیشتر بشناسن. حتما یه بک‌گراند بدم. من کرمانشاهی هستم. کرمانشاه به دنیا اومدم تقریبا 10 سال پیش از ایران زدیم بیرون. میخوام بدونید دقیقاً حدود 25 سال قبلش رو من تو ایران زندگی کردم. 10 سال خارج از ایران هستم و قبل از چی رو بگم، از بچگیمون میگم 3 تا خواهر برادر هستیم. خانواده متوسط به پایین. دلیل این که متوسط به پایین میتونستیم متوسط باشیم ولی خب پدر مادر من جدا شدن. اولین بار دارم اینجا به کسی میگم تو ویدیو. آره تا الان به هیچ کس نگفتم ولی خب چیزی نبوده بخوام پنهان کنم. دوست نداشتم راجبش تو سوشال میدیا بگم. این باعث شد که یه طبقه بیایم پایین چون من با مامانم زندگی کردیم، من و خواهر برادرم. یعنی از اون متوسطی که پدرم بود، پدرم نظامی بود، ما اومدیم پایین‌تر و به خاطر همین خدا رو شکر میکنم این اتفاق افتاد چون این 2 نفر اصلا با هم نمیساختن. فکر کن زندگی این 2 نفر با هم جهنم بود. ما اگر تو جهنم بزرگ میشدیم خیلی وحشتناک میشد. خدا رو شکر که جدا شدن. ولی خب دیگه سختی‌های مالی داشت. این مالی تا دلت بخواد، هر چیزی که نباید رو تجربه کردیم، از فقر و بیپولی و همه چی. ولی احساس میکنم الان که به اینجایی که هستم رسیدم احساس میکنم باید اتفاق میافتاد وگرنه این آدمی که امروز هستم نبودم. بعضی وقتا یه سری آدمای سطحی رو میبینم که اصلا درکی از این سری چیزا ندارن، بعد میگم چرا نمیفهمن، خیلی بیسیکه این موضوع. بعد فکر میکنم میگم بیسیک نیست، ندیدن، نچشیدن یه سری چیزا رو.
خلاص اون از گذشته زندگی من. بعد از اونم توی نوجوانی کار هنری شروع کردم، نقاشی می‌کردم، تئاتر، وارد تئاتر شدم. اتفاقا توی سقز 2 تا جایزه بازیگری آوردم و اون یکی از افتخاراتمه و همونجا خیلی علاقه‌مند شدم به فرهنگ. چقدر با فرهنگن مردم سقز. مرسی. جدی دارم میگم، این اصلا همیشه گفتم پشت سرشون. حالا کسی رو سقزی خیلی یه نفر رو میشناسم اونجا، ولی شگفت زده شدم. تو جشنواره تئاتر کردی که رفتم 10 شب اجرا داشتیم، سالن پر بود و مردم رو زمین نشسته بودن و این اتفاق توی خیلی شهرهای دیگه نمیفته. راجع به حدودن، حالا اگه دقیقاً نمیدونی، میدونی چه سال؟ 92 بود فکر کنم. باید چی کنم اگه خواستی من جایزه رو نگاه کنم، دارم اون لوح تقدیر و اینا رو نگاه کنم چه سالی بهت میگم، حالا اگه خواستی برام اضافه کنم. اوکی، حتما. بعد از چند مدت کار هنری، گفتی 15 16 سالت بود کار هنری؟ نه فکر کنم نزدیک 18 بودم. آره چون نزدیک دانشگاه اینا بود. رفتم یه تئاتر الکی اون موقع شروع کردم، بعدش دیگه حالا بعدش که دانشگاه رو شروع کردم رفتم تو گروه‌های تئاتر رو. بعد چون خیلیشون کردی بلد نبودن تو کرمانشاه بچه‌های تئاتر. متاسفانه یکی از چیزایی که اون موقع تو نسل من اتفاق افتاد برای زبان کردی این بود که توی کرمانشاه مثلا بچهای نسل خودم میگم تو مدرسه یه جوری بود که اگه کردی حرف میزدی مثلا خیلی با کلاس نبود و یه چیز از کجا اومده بود خود میدونی دیگه، حالا چه فرهنگی از کجا اون شروع شد. و منم خب بچه بودم دیگه، عقلم که نمیرسیده زیاد. پدر مادرم احتمالاً اهمیت ندادن که تعصب بکشن رو زبانه. کم کم این زبان محو میشه. بعد توی تئاتر که بودم خیلی از دوستانی که داشتم تئاتری بلد نبودن کردی حرف بزنن، به خاطر همین هر سری میرفتن جشنواره کرد منو صدا میزنن. اونجوری هم نبود که متوجه بشن؟ چرا متوجه میشدن، ولی کردی کرمانشاه رو تو فکر کن مثلا من کردی کرمانشاه حرف میزنم کردی شما رو میفهمم. اگر اونم حرف نزنی خیلی سخت میشه فهمیدن این کردی شما، یه ذره سخت‌تر میشه. ولی نمیدونم چقدر خبرداری یا اطلاع داری راجع به نسل جدید، ولی الان بچه‌ها خیلی کردیشون بهتر شده. خیلی خوبه. آره خیلی زیاد. الان من احساس می‌کنم مردم آگاه‌تر و با شعورتر هم شدن، متوجه شدن که مثلا این یه گنجینه‌ایه، این که طرف یه زبانی رو نباید بکشی، زبانو از بین ببری. متاسفانه توی نسل من اون موقعی که تو مدرسه بودم اینجور خبرا نبود، اصلا به عقلشون شعورشون نمی‌رسید. تازه من یادم یه مدیر ناظمی داشت میومد گفت بچه‌ها کی بود کردی حرف زد، همه ساکت می‌شدیم. شوخی می‌کنی به خدا. بعد خودش اصالتا کرد بود، یعنی منظورش این بود که تو مدرسه کردی حرف نزدین. خب حالا من مطمئنم اینا رو شما احتمال زیاد تو سقز و اینا تجربه نکردین، چون شنیدم که مثلا تو مدرسه کردی حرف میزنن. این تو کرمانشاه برای من خیلی اتفاق افتاد. حالا شاید نسل جدید اصلا حرف نزنن، خواهرزاده من حرف نمیزنه کردی. یادمه که مثلا نسل 50 اوایل 60 تو مدرسه مثلا معلم‌ها باید فارسی تدریس میکردن، ولی اونجوری که خودم مثلا آخرای دهه 60م یادمه که اونجوری هم نبود که فارسی فقط تدریس کنن. اون سمت شما بوده. میگم باز سمت شما مردم خیلی تعصب بیشتری داشتن. منم همیشه میشنیدم میگفتن که بعد مثلا به عنوان یه افسانه ازش تعریف می‌کردن، انگار توی سنندج که میری، تو سقز که میری، مردم تو خیابونم کردی حرف می‌زنن. میگن جدی میگی؟ چه خوبه. بعد ما میرفتیم بیرون، مثلا مغازه داره، میگم اگه مامان من مثلا زبان فارسی حرف نمیزد، کردی حرف میزد، بلد بودم، ولی خب مثلا نسل ما فکر می‌کردیم بهتر فارسی حرف بزنیم که مثلا فکر می‌کردیم به خاطر اون قضاوت فکر می‌کردیم باسوادتر به نظر میرسیم، که خیلی ناراحت کننده است. الان که میگم چقدر احمقانه است این حرف و الان میدونم. اون موقع که بچه بودم، نه اون موقع بچه بودم 14 15 سالگی که نمیفهمه. بعد که 20 سالم شد شروع کردم جنگیدن که آره زبان کردی فلان بهمان. میگم تو جشنواره‌ها میرفتم و اینا تعصب میکشیدم رو زبان، ولی خب بعد 20 سالگی تازه فهمیدم. تازه توی این چند سال اخیر من اینو متوجه شدم بین آدمایی که حالا یکم شناخته شدن یا خیلی شناخته شدن که قبلا نمیگفتن کردن، اما الان توی این چند سال اخیر یواش یواش دارن میگن که کردن، یا مثلا میگه که پدرم مثلا کرده یا مادرم، میدونی قبلا نمیگفتن. متاسفانه من احساس می‌کنم یه حجمه‌ای بوده، حالا از نظر فرهنگی حالا یا هر چیزی، که باعث شده که مثلا اقوام رو، هر اقوامی رو، لور و کرد و ترک و اینا یه ذره گوشه‌نشینشون کنن و به خاطر همین یکم ترس مثلا خواستم برای اینکه جا بگم. ببین عادی هم هست یه ذره‌ای از نظر روانشناسی ما می‌خوایم پذیرفته بشیم، بعد می‌خوای همرنگ جماعت بشی و می‌بینی جماعت دارن انگلیسی حرف می‌زنن، منم خب باید یاد بگیرم، ولی خب دیگه باید یه بستری درست می‌شد که ما بتونیم همون زبانه رو لذت ببریم، افتخار کنیم
همین که زبان فارسی هم یاد بگیم، چرا که نه. که من خودم به خدا رو شکر به این رسیدم. بعد از اونم خدا رو شکر دور و بریام خیلی آگاه‌تر شدن میبینم نسبت به این موضوع. ولی صادقانه خود دیگه توی آمریکا هستی میدونی که نسبت به بعضی از اقوام توی ایران هنوز داریم که مثلا این چرا لهجهش اینجوریه. لهجه اینجوریه چون زبان اصلی کردیه. درسته. دیدم استوری هم میذاری میگی که برو تو لهجه فارسی. برای من بعضی وقتا هموطنا متاسفانه پیام میذارن که برو لهجه اول فارسی درست کن بعد انگلیسی حرف بزن. چرا؟ مگه من اومدم آمریکا مثلا لهجه فارسی درست کنم؟ بخوام این میگم لهجه امریکایی رو اگه بتونیم بگیریم. همون دقیقاً اصلا افتخاره این که تو یک زبانی الان 2 تا زبان دیگه داری صحبت میکنی، انگلیسی هم یاد گرفتی شده 3 تا زبان، باید افتخار کنی. و متاسفانه دیگه داریم. حالا من بعضی وقتا که فارسی صحبت میکنم مثلا بهم میگن یه لهجه‌ای داری تشخیص نمیدیم لهجه کدوم سمتی میره، یا مثلا بعضیا فکر میکنن شمالی باشم یکم لهجه سمت شمال میره. به هر حال میخوام بریم سمت موضوع کارهایی که راجع به انسان دوستانه و کارهای چی میگم بهش؟ بشر دوستانه. داشتم کلمه انگلیسیش می‌خواستم گفتم بذار فکر کنم فارسیش بگم بهتره. از کجا شروع شد؟ خب من تقریبا 10 سال پیش یا 10-11 سال پیش ازدواج کردم تو ایران. بعد وضعیت کاری خوب نبود، مهاجرت کردیم از کرمانشاه رفتیم شهر دیگه، رفتیم شیراز. اونجا هم وضعیت کاری بدتر بود. بعد حالا شاید ما بلد نبودیم، صادقانه بهت بگم بعضی وقتا آدم نمیبینی اصلا فرصت‌ها رو. احتمالاً تو اون فاز بودیم. گفتیم بریم فایده نداره. رفتیم ترکیه، یه 2 سالی اونجا بودیم. از ترکیه هم بازم وضعیت همونجوری بود. من اون موقع زبان انگلیسی رو یاد گرفته بودم شکسته، همش اپلای می‌کردم، میگفتم با اپلای کنی درخواست بدی برای کار میگیرنت فلان و بهمان. بعد هر جایی هم 3-4 تا فرصت اصلا جوابی نگرفتم تا اینکه ما یه خلاصه اینو بگم برم سراغ سازمان بشردوستانه. یه آقایی بود افغان بود از دوستای ما بود، گفت که میدونستی فلان سازمان تو یونان این چیا رو میخواد، مترجم میخواد، نمیدونم چی میخواد که کردی حرف بزنه، تو کردی تو بیا درخواست بده. اینجا بود که کردی به نجات من اومد. گفتم جدی میگی؟ گفت آره. گفت تو کردی بلدی، الانم ترکی بلدی، فارسی بلدی، بیا درخواست بده. و منم صادقانه اولش فکر کردم بابا کی به ما کار میده، چرا ربطی داشت. بعد گفتم باشه درخواست میدم. روز بعد گفت درخواست دادی؟ گفتم نه. گفت برای چی نمیدی تو بیا. دوباره آخری به زور منو برد اونجا، یه خانومی همکارشون بود گفت بیا برات اپلای کنم، سی وی تو بده، رزومه. گفتم رزومه ندارم. یه دونه درست کرده بودم در بود آقا، گفتم اینو دارم. گفت نه این خوب نیست برام، میتونه درست کرد. بعد زد زبان، سطح زبان انگلیسی C2 یعنی آخر. گفتم من C2 نیستم، من نهایتا مثلا B2 ام. گفت نه ولش کن، خیلی ریلکس بود، ولش کن، میخوان میگیرن. نگو دیگه، خود ببین خدا بخواد اونا به اینا سفارش کردن که یکی رو برای ما پیدا کنید، اینا به اونا مثلا میخوان رفاقتی یه نفر رو بهشون معرفی کنن، هیچ کو پیدا نمیکنن. من این وسط شده بودم این یه وقتی نیاز باشه دیگه هر جوره. این داشت به اون لطف میکرد، اون داشت از این درخواست میکرد، من این وسط خود شانس آوردم و درخواست رو فرستادم. رفتم مصاحبه کاری آنلاین توی زوم، خدا شاهده 50% حرفاشون رو نفهمیدم که 7 سوال میپرسن، آخر سوال گفت فلان چیزو بلدی، اصلا نفهمیدم چی گفت. گفتم نه. گفت نداره بد یاد میدیم دیگه. الکی نگفتم آره، گفتم شاید مثلا میگه چه میدونم شوک چه میدونم قلبی بلدی بدی. بعد دیگه گفتم نه. گفت بهت یاد میدیم. یه دفعه منو ببین ایمیل که بر من اومد، در منو قبول کردن، اون جاب آفر که میگن، حقوقشو که نوشته بود تو فکر کن از ترکیه، بعد فکر کن 1400 یورو. اون موقع خیلی زیاد بود. منم اینجوری نگاه می‌کردم نه این اشتباهه، نشون میدادم به بقیه نگاه کن این درسته. داری راجع به سال 2000 چند حرف میزنی؟ 2017 اینا 18 برای ترکیه. الان قیمتا رفته بالا میدونم، ولی اون موقع واقعا یورو خیلی زیاد میدونم. اون موقع من تازه از ترکیه اومدم. دقیقاً. بعد خلاصه کارو گرفتیم رفتیم اونجا 6 ماه با استراپ. گفتم زبانم خوب نیست، منو اخراج می‌کنن. دیدم نه بابا، سریع هم زبان یاد گرفتم خدا رو شکر. این کاره چی بود؟ کامیونیکیشن آفیسر بود توی یکی از کمپ‌های پناهنده‌ها. یعنی من با این سازمان که سازمان دانمارکی بود توی یونان، سازمان مختلف از کشورهای اروپا می اومدن توی یونان فعالیت می‌کردن. این سازمان خیلی بزرگی هم بود، دانمارکی بودن، یعنی اصالتاً اصل خود سازمانشون، ولی کارمندا از همه جای دنیا بودن. ما شروع به کار کردیم، میرفتیم در واقع کارشون مدیریت کمپ پناهنده تو یونان بود. خیلی از بچه‌هایی که منو فالو دارن از اونجا منو میشناسن. کارم این بود که یعنی مترجمم نبود خدا رو شکر، چون انقدر کردایی که اونجا می اومدن کرد عراق بودن، مثلا در سطحی نبودن بیام ترجمه بکنم. ولی
چقدر این مردم شریفن، اصلا باورم نمیشد. من رفتم گفتم الان میرم به مدیر من میگن این چی آوردین کردی بلد نیست. آقا از نظر کردی باید راه میومدن، اصلا راه میومدن، هر چی همشون عربی بلد بودن. بعد همکار عرب داشتیم میگفت بذار من ترجمه کنم، گفت نه این ترجمه کن، این بلده. تعصب عزیزم. همون یه ذره شکسته. بعد بهشون میگفتم یه آقایی بود اونجا، گفتم ببین به من مدیره میگفت میشه بری اینو تو بلنگو اعلام کنی. بعد با به زبان خب کردی کرمانشاهی میگم هیچ کی کرمانشاهی نیست اونجا. بعد به مدیر به این آقای میگفتم که ببین اینو به من گفتم، بعد براش توضیح میدادم میفهمید. بعد برام کردیه خودشون مینوشت میگفت برو اینو بخون. من با لهجه داغون تو بلنگو. حالا چقدر طول کشید که کردی بهتر بشه؟ خیلی یعنی سمت بهتر اونا شد. بره؟ تقریبا یه 6 ماهی مثلا متوجه شدم. ولی خب دیگه مشکل اینجا بود، کرد سوریه داشتیم اونجا، اونا زبان خودشون حرف میزنن. آره کرمانجان اونا. آره کرمانجی بودن. این یکی چی بهشون میگفتن؟ بادینی داشتیم. همه بودن. بعد دیگه همه توقع داشتن من همه این زبانا رو یاد بگیرم. ولی خب خوب بود خدا رو شکر. این کاری که برای اینا میکردم، من صبح تا شب توی اون سازمان، یعنی صبح میرفتیم تو کمپا تا شب و فکر کن ساعت استراحت من استراحت نمی‌کردم چون کار تموم نمی‌شد و مدیرم میگفت کار که تموم نمیشه، با غذا تو خدا حسب تو نمیتونی کارو تموم کنی. بعد می‌دیدیم مثلا مردم وسیله لازم دارن یا وکیل مثلا مترجم نداشتن برن، بعد میگفت تو مترجم نیستی نرو. گفتم خب نرم، خب این تا یه هفته دیگه یه ماه دیگه کسی کارش ترجمه نمیندازه. یعنی رفتن من مساوی میشد با اینکه این ممکن بود خونه بگیره از کمپ بره بیرون اگر من ترجمه می‌کردم، مثلا حالا برای یه افغان یا یه کرد یا ایرانی. و این میگفت وظیفت نیست. من میگفتم خدای درسته وظیفه نیست، ولی اگه برم الان اینا رو خونه میدن، این مریضه، ول کن. نهار نمیخوردم، همینجوری همش در حال این کارا بودم. باور کن بدون هیچ اصلا نگاه میکنیم اینا خب گناه دارن، این کار دارن، بریم بذار بکنیم. لذت میبردم، خیلی لذت میبردم. ولی خسته شد از نظر فیزیکی، یعنی عکسامو نشونت بدم بعضی روزا قش میکردم برمیگشتم. ولی چه اتفاقی افتاد خیلی جالبه. یه دفعه کمیته نظارت ارزیابی اومدن توی کمپ، یه کمیته که از چند تا سازمان تشکیل شده. اینا میان از مردم میپرسن که سازمان چجوری کار میکنه. مردم همه شروع میگن هی میگه این سازمان هیچکی کاری نمیکنه، همه داغون، فقط مهسا کار میکنه، فقط خدا خیرش بده مهسا. یه زنه اومد مدیرشون بود، گفت مهسا کیه؟ منم اینجوری کردم منم. گفت من میدونستم کسی زیرا. من مدیرم این چی گفتن اسم تو رو آوردن. گفتم میدونستم کسی چیز بدی نمیگه. بعد یه ماه به من زنگ زدن گفتن میخوای بیای تو نظارت ارزیابی، کارت میشه اینکه بری کمپای پناهنده سرکشی کنی. بعد تو فکر کن میگم یعنی یک بخش زیادیش به خاطر حالا نه فقط کردا، چیام بودن، افغانان بودن که اینقدر پشت سر من خوب گفته بودن و من مدرک تحصیلی نداشتم. در واقع دیتا آنالیزیس لازم داشت، یعنی آنالیز داده، گزارش نویسی. من تازه فکر کن انگلیسی صحبت کردنمو یاد گرفته بودم. اینا می‌خواستم من برم توی بخشی که گزارش بنویسم. با میرفتی تو کمپا گزارش می‌نوشتی. بعد به طرف گفتم ببین من می‌نویسم، یاد گرفتم بنویسم، ولی غلط املایی دارم، بلد نیستم نوشتن، اصلا کلاس زبان تو عمرم نرفتم. گفت بیا بهت یاد میدیم. رفتم توی اون سازمان، یه دفعه کار شد آفیسی. توی آفیس بودیم و بعضی وقتا می‌رفتیم مثلا کمپ‌های مختلف تو کل یونان، از آتن گرفته تا جای مختلف. حالا مثلا من مثل خود اینا با مردم حرف می‌زدم که ببینیم مثلا مشکلاتشون چیه، وضعیت سازمان چه کار میکنه نمیکنه، همه اینا رو گزارش می‌کردیم. میرفت مثلا برای سازمان ما اتحادیه اروپا، من اون جایی که پول میدادن به این دسترسی داشتن و این خیلی کمک کرد برای من. خیلی می‌جنگیدم من قد برای حق اینا. مثلا می‌دیدی بودجه چیزی بود تو جلسات می‌دیدم مینداختم پشت گوش، حالا بعداً چش می‌کنیم خرجش می‌کنیم. من می‌فهمیدم بودجه اومده یا یه چیزی اومده، به مردم میگفتم ببین اینا بودجه دارن برید اعتراض کنید. بعد مثلا اگه اینا ولشون می‌کردیم مثلا حالا یه ماه دیگه 2 ماه دیگه مثلا خب به ضررت نبودین؟ هیچ وقت به ضررم نشد چون مثلا خیلی آدم با شعوری بودم. گفتم نگاه کن، اتفاقا یه بار یادم برای افغان‌ها اینو تعریف کنم، اینا اومدن یه مشکلی داشتن، بعد میگفت آقا برق قطع میشه، توی کانتینر بودن، یعنی کانکسا هست، واقعا تابستون گرم بود، بیان این ژنراتور رو درست کنی، هی داره قطع میشه، نمیتونست کنترل، یعنی تعداد 1000 خانوار بودن، یه دونه ژنراتور بود، هی اومدن اعتراض یه دونه. این مدیر اینجوری بود، اینجوری بهشون کرد که برید، حوصله ندارم. واقعا هم کار داشت میفهمم، ولی یعنی کارش این بود که یه 5 دقیقه یه زنگ بزنی که بیاد تعمیر کنه، یا مثلا واقعا کار 5 دقیقه بود چون خودت که تعمیر نمی‌کنی، یکی میاد. بعد آقا اینا دونه دونه افغان‌ها می اومدن، مثلا افغانستانی‌ها می اومدن میگفتن اینا مثلا حساب نمی‌کشید اصلا ازشون، بعدن اولویت نبود. بعد یه آقای اومد ازشون، گفتم ببین شما مشکلتون اینه که چی ندارید، نماینده ندارید. اینا هم حرف شما رو گوش نمیدن. این میاد تو رو میفرسته، اونا برید دور هم ببینید 2 نفرتون رو انتخاب کنید، بگید نماینده است، نگین من گفتم.
گفتم باشه بیان اینجا بگید این فلانی این نماینده ماست. اینا 2 تا از ریش سفیداشون آوردن به خانم مدیر ما گفتن اینا نماینده ما. بعد گفت خب باشه دستتون در نکنه کار خوبی کردید. اینا رپرزنتیون. بعد رفتن و یه دفعه نماینده ریش سفید اومده میگه آقا مثلا فلان مشکل داریم. سرمون شلوغ فلان. حالا عصبی هم میشدن. ببین دارم راجع به حجم کار زیاد حرف میزنم، نمیخوام پشت سرشون حرف بزنم آدمای بدی بودن. واقعا آدم برن اوت میشد. نمیدونم معادلش چیه، یعنی از کار دیدی من خودم مریض شدم 3 روز افتادم تو خونه به خاطر کار زیاد، یعنی از نظر روحی فشار میاد. فکر کنم مردم میبری. دقیقاً میبری. داشتم دنبال کلمه میگشتم. آخه عنوان فکر کن مریضی داره این برای توی حالا متأسفانه ایران انقدر کار میکنیم مثلا اسم نداره دیگه. خسته شدم ولی خستگی نیست، یه لولیه که مثلا حالت بد میشه میفتی بیمارستان. این زنم بیچاره چند بار رسیده بود اونجا، بعد دیدم گوش نمیده به حرف این پیرمرد. بعد پیرمرد گفت این که من نمایندم گوش نمیده. گفتم اشتباه کردی دیگه، الان تو گفتی گوش نداد، برو بهش بگو که برو به همه مردمتون بگو همه بیان اینجا جمع بشن، اون نمایندمون فرستادیم گوش ندادی، خب هممون اومدیم. یه دفعه 500 نفر جمع شدن، یه دالا 100 نفر جمع شدن دم در آفیس این خانم. یه دفعه من شوکش چه خبره؟ گفت خب دیگه وقتی احترام به نماینده ما نمیذاریم، ما یه نفر فرستادیم مستقیم باهاش حرف بزنید، گوش نمیدی هممون دونه دونه نمیایم دیگه، دست جمعی میایم. آقا یه دفعه دیگه حساب باشه آقا نیاید خواهش میکنم از این به بعد نمایندهتون بیاد. از این به بعد نماینده که میومد اینا براش چای میذاشت. آقا شما چی میخواد؟ نمایندم اینجوری بود، ما درخواستایی داریم، یه لیستی می آورد اینو میخوایم. به نظر من قانونا این کار درسته و نمیشد که از اون طرف نمیتونستم فشار بیارم که مجبورشون کنم حق مردم بهشون بدن. درسته. از این ور اومدم حالا یه ذره چی کردم، ولی هیچ وقت به ضررم نشد. امکان بود داشت به ضررم بشه، امکان داشت. فکر کنم کار غیر قانونی نه غیر قانونی نبود، باشی. حقشون رو بهشون گفتم، ولی خب ازشون هم خواهش کردم نرید بگید من گفتم، چون اگه بفهمه مثلا ممکن بود طرف بدجنس باشه زیرا منو بزنه، ولی خدای بدجنس هم نبودن. خلاصه تاش اینجوری شد که قشنگ میتونستن یه نماینده انتخاب کردن، همه حقشون رو میتونستن بگیرن و همین کمکی که من به این مردم کردم به خودم شد دیگه. انگار واقعا هدفی نداشتم بگم این کارو بکنم مثلا برام خوب میشه، نمیدونستم برام خوب میشه. بعد اینا پشت سر من خوب گفتن و کار من رفت بالا، رفتم تو یکی سازمان و تقریبا توی اون قسمت از سازمان همین سازمان بودم و هم درآمدم رفت بالا، هم برای سفرها بهمون پول میدادن، هم یاد گرفتم گزارش نویسی رو یاد گرفتم، کلی دورای روانشناسی برای ما گذاشته بودن. همه اینها مثلا من خیلی رشد کردم از نظر شخصیتی، از نظر تجربه کاری. و بعد مثلا یه سوپروایزری داشتیم که باردار شده بود، من جای اون یه سال کار کردم، ولی خب پوزیشن شغلشو به من ندادن، ولی کار اون انجام آره کار اون انجام دادم که دیگه داشتیم گفتم بریم یه جایی که انگلیسی صحبت کنن، بریم یه جایی که فقط انگلیسی، سازمان انگلیسی بود، اینا یادم رفت. زمانی که توی ترکیه و یونان بودی کلا فقط با همین سازمان کار کردی؟ آره فقط همین سازمان کار کردم، ولی تو 2 تا قسمت مختلفش که اولیش ترکیه بود بعد رفتی. نه کلا رفتم یونان، اصلا تو ترکیه باشون کار نکردم، از ترکیه اپلای کردم برای این کار. اپلای کردی یعنی جاب رو گرفتی به خاطر جاب پاشدی رفتی یونان. دقیقاً. چه جالب. آره تقریبا میشه 2017 16 17 تو ترکیه بودم، یه سالو نیم تو ترکیه بودم. بعد دیگه تصمیم گرفتم برگردم. پلن پناهندگی داشتی؟ نه یا رفتی فقط بمونی ببینی؟ یه دوستی اونجا داشتیم، گفت بیاین اینجا کار براتون پیدا میکنم، فلان میکنم، بهمان میکنم. بعد اتفاقا پیشنهادم دادن پناهنده میتونی بشی، اینجوری بشی. بعد رفتیم دیدیم خدا خیرش بده، یه خانم اونجا بود 9 سال بودین اونجا پناهنده شده بود. این گفت من 9 سال اینجام و قبولی دارم و منو چی نکردن. اصلا قشنگ یه آینده رو دیدم که ممکنه میدونی من آخرین پرواز بودم از ترکیه به اینجا چه سالی؟ 2017 که تو فکر کن مثلا همون موقع به ما گفتن بیا پناهنده شو. من آخرین پرواز بودم و پروازهای بعد از من دیگه همه کنسل شد. بعد از اونم که دیگه قبولی و کلا همه چی سخت شد. دقیقاً همینجوری شد، چون من رفتم با خیلی از بچه‌ها دوست شدم توی ترکیه. بعد که یونان بودم خیلی هاشون قاچاقی می اومدن یونان، بعد به من زنگ می‌زدن، من حسابی منم میترسیدم بگم بیا. الان تو سازمانا بودم ممکن بود براشون مشکل پیش بیاد، من هیچی نمیگفتم، میگفتم اطلاعات میدادم، میگفتم 1000 نفر امروز رسیدن اومدن توی کم دارن با ما کار میکنن، ولی خطرناکه، از دریا نیاین، نمیدونم دریا فلان میشه. ولی بعضیشون به امید اینکه میفرستنمون هیچ وقت چی نکردن، هیچ وقت جایی نرفتم، همونجا موندم. اون موقع هم سوشال میدیا داشتی؟ نه اصلا تو ترکیه نداشتم، اصلا خجالت میکشیدم حرف بزنم تو سوشال میدیا، خیلی جالب بود. بعد توی یونان فکر میکنم اونم بعد 2-3 سال
که توی یونان بودم اومدم گفتم یکم تجربه‌های زندگیمو بگم، از خودم بگم. یه دفعه زد و لاتاری آمریکا برنده شدیم. گفتم پلن خارج رو داشتی؟ آره شروع کردم. یعنی فکر کنم بیشترم اروپا ببین یونان اقامت نمیداد، اقامت دائم و اینا خیلی سخت میداد. چند تا همکار داشتم که اینا توی یونان یا پناهنده بودن یا مثلا کاری اومده بودن، طرف 10 سال 11 سال یونانی فول، باز میگفت هر کاری میکنیم این که از سیتیزنی درخواست میدی، میگفت مثلا 3 سال بعد تازه خبرت میکنن، بعد با امتحان یک کتاب خیلی گنده یونانی دارم بدی، باید با زبانشون رو بلد باشی. اصلا دیدم نه نمیشه. البته کلا یونان کشوری است که ارزشش رو داشته باشه. ارزشش هم صادقانه قشنگه، پولدار باشی برو مثلا برای خود تعطیلات همش اونجا مثلا یه خونه داشته باشی تعطیلات، چرا که نه. ولی خب ما که پولدار نبودیم، ما قشر متوسط، فایده نداره اونجا باشی. به خدا یه یعنی خوشگذرونی هم نکردی یه کوچولو بگردید خدایش توی یونان. خب من درآمدم خوب بود، کار خیلی درآمدش خوب بود، ولی خب داریم راجع به پولدار میگیم. مثلا همکار داشتم که یه دونه خونه تو جزیره نمیدونم میکونوس داشت، یه دونه خونه توی لب ساحل تو تسالونیکی داشت، یه دونه خونه تو شهر داشتن، دختر مثلا تک فرزند بود. همه اینا رو بهش داده بودن. اینا میگن پولدار دیگه دارن. و بعد میگه برای چی میخوای بری آمریکا؟ چرا؟ چون مثلا همه چی هست، آماده است برای این افراد. و من داشتم فکر میکردم برای یه مهاجر امکانه، مثلا چرا کار کن، زحمت بکش، خونه بخر، ولی باز میشه یه متوسط تو این جامعه تو یونان. بعد از طرفی هم مثل آمریکا نیست، اینجا احساس میکنی مثلا خونه خودته، انگار کشور خودت. آمریکا خاکش گرمه. یونان اینجوری باهات رفتار نمیکنه. آدمای بدی نیستن، خیلی هم آدمای خوبی ان، ولی یونانی حرف نزنی یه جوری ان. بعد به نزدیک میشن خیلی با دوست میشن، ولی از دور اصلا میترسن از خارجی‌ها. مهاجر زدن وحشت. به خصوص ببین یکی از دلایلی که تصمیم گرفتیم از یونان بیایم این بود که ما که رسیدیم قشنگ راحت خونه گرفتیم. یه دفعه که بعد از 3 سال گفتیم بیا خونه رو بزرگ کنیم، من کارم ارتقا پیدا کرد و همسرم هم اونجا کار پیدا کرده بود، گفتم یه خونه بزرگتر بگیریم. دیدیم خونه نمیدن. هر جایی میریم، ببین دروغه بگم خونه گیر نمیاد، 100% میاد، ولی هر جایی ما میرفتیم مثلا صاحبخونه میگفت که مطمئنی میتونم قانونی به شما خونه بدم؟ میگم خب من 3 سال اینجام، این مدرکم، این آیدی کارتم، این چیام، خونه گرفتم قبلا، بذار با وکیل حرف بزنم. بعد دیگه زنگ نمیزدن. یکی همین دیگه نمیدونم میترسیدن. بعد من اصلا انقدر خورد تو ذوقم آخرین بار گفتم من اینجا نمیمونم. خیلی چیتر شدن، بدتر شدن توی اون 3 سالی که من بودم. توی اون 3 سال چون پناهنده بیشتر شدن، اینا میذاره پناهنده زده شده بودن، مهاجر و پناهنده و همه رو بعدشون اومد. خلاص ما دیگه شروع کردیم اپلای کردن به انگلیس و کانادا و آلمان دانشگاه و همه جا. این شرکتی که توش کار میکردی گفتی انگلیسی بود؟ نه این انگلیسی نبود، این یه NGO بود که توی دانمارک بود، اسمش DRCه. از طرف اون شرکت هم نمیتونستی برم جای دیگه اقامت نه اون کشور دانمارک رو بگیری؟ چون اینا هدکوارترشون توی دانمارک بود، ولی خب دیگه میفرستادن جای دیگه، کار خاصی برای ما نمیکردن، این حقوق خوبی میدادن فقط همین. بعد من شروع کردم اتفاقا با آلمان یه دانشگاه هنر در چی کردم برای تئاتر، داشتم با اونا صحبت می‌کردم. یه دفعه سازمانی هم تو انگلیس که برای پناهنده بود من گفت، شروع کرد با من مکاتبه کردن که دفعه زد و لاتاری برنده شدیم. گفتیم ما همه رو تعطیل کنیم بریم برای لاتاری. اولین بار بود که لاتاری ثبت نام. اکثرا نمیدونم چرا لاتاری اونایی که اولین بارشون ثبت نام میکنن، نمیدونم خیلی میگن، بعضی میگن 9 ساله 12 سال من ثبت نام میکنم. مثلا تو ایران نمیدونستم لاتاری چیه، تو یونان یکی بهم گفت خدا شکر. یکی از دوستامون، دوستمون البته، صبح با دمپایی و پیجامه پا شده بود بره نون بگیره واسه خونه. بعد یکی از دوستاش گفته بود کجا داری میری؟ این از دوستش پرسیده. دوستش گفته بود که رفته بودم کافینت که میرفتی کامپیوتر اینا توش بود. میگفت چرا؟ رفتم لاتاری. گفت خب یکم برای من ثبت نام کن. قبلی لاتاری گرفتم. یکی دوستای منم اینجوریه، میگه دوستمون برام ثبت نام کرده، بعد خودش هم چک کرده که بیان قبول شدیم به آمریکا. بعضی شانسی، بعد بعضی میخوان بیچاره‌ها ثبت نام میکنن چند سال کلی برنامه‌ریزی میکنن نمیشه. آره شما واقعا لاتاری رو داشتید که لاتاری بردید. آره خدا رو شکر لاتاری. اشان ببین نمیتونم بگم شانسه، بعضی وقتا در زمان درست کار درست رو انجام میدی، یه سری چیزاست کنارم قرار دست به دست هم میده. آره دیگه. خلاص اومدیم آمریکا. ترامپ هم برکنار شده بود اون موقع، اگه بود یه ذره سختگیرانه تر برکنار که نمیشد. تموم شد. داشتم برکنار نشده. تایمش تموم شده بود که بایدن اومده بود. بایدن به خاطر ما اومده بود که به ما ویزا بده. بعد دیدی ویدیوهاشو میذاشتن، حداقل یه خیری داشته بایدن. میگفتن گیجه و میگفتم مهم اینه که به ما ویزا داده، مهم نیست گیجه یعنی. اون قدم گیج نیست چون به ما ویزا داده. آره کار خوبی کرد. خلاص ما اومدیم آمریکا، اومدیم لس آنجلس.
یه ماه اولش رو دوست دارم از حافظم پاک کنم. همه دوست دارن یه ماه که نه، بعضیا من شنیدم حتی شده دوست داشتن کلا اون 1 سال اول رو پاک کنن. من یه پول دادم به یه چیز هیپنوتراپ که این قسمت حافظه‌مو حذف کنه. اصلا یادم نیاد کجا رفتم، چرا رفتم. خوبه حرف زدن باهات. الان لازم نیست من سوال بپرسم، کلا خودم حرفا تو حرفا داریم میریم جلو. اوکی خب هیچی، ما اول رفتیم یه جایی که نباید میرفتیم. خب اینجا رو حذف کنیم. الان میگن کجا رفتیم، چرا رفتیم. هیچی دیگه. اوایل که آقا نصیحتم اینه، اگر اومدید هر کشوری میرید خارج یه فکری بکنید بر خودتون، یه جایی رو پیدا کنید که لطفاً بهتون کردن بیا خونه من اصلا مجانی هستم، بیا تاج سر منی. هیچ نکنید. گربه هیچ میگن محض رضای خدا مشت میگیره، از اونا اینجوریه. برید هتل، آره ایر بی ام بی بگیرید. باور کن من برنامه‌م همین بود. باز دیگه مثلا بعضی لطف دارن، فکر می‌کنی لطف دارن و اصرار و فلان، نه گندش بعدا در میاد. برید کلیسا، به تو ماشین بخوابید، یه ون هر کاری کردید بکنید. میگم چرا بعضی طرف ما اتاقش اجاره بده دیدیم، بریم با یه مجرد دیگه یه اتاق اجاره می‌کنی ولی ازش کمک نگیری، سعی کنید کمک نگیرید. من شانس آوردم اومدم، خواهرم یه سال قبل من اومده بود ولی اون بیچاره بدبخت رو کشیده. برو از اون بپرس که اون اولش اومدی اون چقدر خونه. اصلا ببین اینستاگرام منو ببینید، اگر ببینید متوجه میشید من یه سری ویدیو میساختم ادای چی رو در میوردم، اتفاقی که برام افتاده بود چون خب تئاتری بودم دیگه، بیان طنز دیدم ویدیو خودم با خودم حرف میزنم. بعد جالب اینجا بود پیام برای من میفرستم، گفتم مهسا کی داستان منو برای تو تعریف کرد؟ این داستان برای من اتفاق افتاد. من برو برای خودم اتفاق افتاد. بعد میگم اسم مرده کی بود، اسم زنه کی بود، ببینیم یکیه، ببینیم یکی هم نیست. ولی داستانا عین همه، کپی هم. میگفت مهسا احتمالاً یک نژادی از انسان‌ها هستن. مثلا یه نژاد، یه گونه دیگه از انسانان که اومدن اینجا. واقعا میتونه گونه‌های آدم فضایی مثلا یه گونه است، بعد یه گونه توی چی هست، نشان به اون نشان. بچه‌ها اگر می‌خواید بدونید که اینا چه جوری شناساییشون کنی، هر چی میگه نه اینجوریه، هر کی حرکت زد بدین از اون مثلا اینجا نه خب از اینجا نرم، نه اصلا کلا امکان نداره تایید کنن چیزی که میگی و سعی میکنن ترس به دلت وارد کنن، سعی میکنن فقط ترس ها رو بهت بگن. یه عادتی هم دارن هر چی که تو بگی مخالفش. یعنی من شده با این آدما بحث کردم دیگه. گوش بده، باهاشون بحث کردم، مثلا اولش گفتم آسمون آبیه، اونا گفتن نه سفیده، همینجوری که تو بحثا یهو رفتم رو فاز اونا. خب گفتم آره راست میگید آسمون سفیده، هرچی نگاه میکنم سفیده. میگه نه اشتباه میکنی آبیه. من گفتم برای دیگه، من اولین روز به من گفتن که اینجا اشتباه کردی اومدی لسان اشتباه کردی، قبلا خوب بود. بعد میگم خود دیگه الان اومدیم چیکار کنیم، بدبخت میشی دیگه، برگرد ایران. من نمیشه برگردم دیگه، الان اومدم. نه دیگه بدبخت اینجا نگفته برید تگزاس، میگه ساعتی $12 بهت میدن. بعد منم گفتم $12 ای بابا چیکار کنیم، بدبخت شدیم اینجا، خرج گیرونه حساب میکردم با خرج جور در نمیاد $12. بعد یه دفعه میرم کار پیدا میکنم، خب من دیگه تخصص داشتم توی سازمانا کار کردم. راجع به سال 2017 اومدی نه دیگه اینجا 22 اومدم. من خودم 17 اومدم. راجع به سال 22 صحبت میکنه، سالی که تازه بیسیک توی کالیفرنیا از 16 شروع میشه پایه حقوقی، یعنی تو بری توی مکدونالد تی بکشی از 15-16 شروع میشه. داشت الکی میگفت. و خب من همون کار اولیه رو پیدا کردم، $21 شروع کردم گرفتن. اولینش گفتن ورودی شغل بهم دادن، کف اون سازمانشون بود، یعنی هیچی بود دیگه، ولی $21 باز بهم دادن. بعد دوباره بعد 2-3 ماه کردنش $25. و حالا من یه جایی رو اپلای کردم توی آریزونا بود همین سازمانا، ولی کسی نمیرفت، وسط بر و بیابون بود. بعد با من تماس گرفتن، گفتم واقعا میخوای بیای اینجا؟ چون آدرس رو دیده بودم. خیلی بیابونه آریزونا. رفتم. گفت واقعا میخوای نقل مکان کنی؟ منم گفتم آره دیگه، ترسیده بودم، گفتم میگه اینجا کار $12 برم اونجا. بعد گفت که ما $30 ساعتی میتونیم با مثلا چی کنیم. بعد یه دفعه این آقا فهمید من میگم $30، گفت $30 بهت میدن؟ گفتم آره. گفت $30 خوب نیست. $30 کمه. گفتم پتو میگی $12 میدن. بگو نه بگو $60. گفتم خب بگم $60 که قبول نمیکنن. اصلا یه داستانای سر ما اومد، ولی خب تجربه بود دیگه. چون من مثلا فکر میکردم با این سازمانای بشردوستانه و توی کمک کرده بودم به وکیلا برای کیسای پناهندگی و اینقدر شنیده بودم داستان، فکر میکردم دیگه هیچ کی نمیتونه مثلا سر من کلاه بذاره، من مثلا اذیت کنه. تو هر چی بگی من ولی همیشه بالا دستت هست. همیشه هست. یه دفعه دیدم اصلا از این مدلی ندیده بودم، این یه مدل دیگه بود که خدا رو شکر تجربه کردیم، یاد گرفتیم.
خب خدا رو شکر. امیدوارم چیزی برنامه که رو ببینه. نکشتت قوی ترت میکنه. امیدوارم برنامه ما رو ببینی. امیدوارم نبینه، چون ببینه از اینا من امیدوارم ببینه. آره یه هفته ویدیو بسازه. چی گفتی؟ من فلان کردم، یادت پول خیار رو دادم شما پول گوجه رو ندادی. خب مهسا، حالا میدونیم که اومدی اینجا و هنوز داری توی سازمان‌ها کار میکنی، ولی در کنارش یه سری تخصص‌ها و یه سری درس خوندن‌ها و مدارک و خلاصه یه سری کارا رو شروع کردی. میخوام راجع به اون قسمت صحبت کنی که اومدی اینجا، این داستانا رو گذروندی، کارت هم داری هنوز با این سازمانا و چی شد که شروع کردی این مسیر دیگر رو که میخوام خودت با جزئیات بگی. همون که اول که اومدم رفتم توی سازمان دیگه، دوباره سازمان زیر مجموعه دولت برای بچه پناهنده. این برای بچهای زیر 18 سال بود. یعنی مثل کمپ بود ولی در واقع مرکز نگهداری بچه‌ای که بدون پدر مادر اومدن، از مرز اومدن، بیشترشون مال کشورهای اسپانیش زبان، تعدادی هم ممکن بود مال کشور سمت ما بیان، همشون هم بچه زیر 18 سال. تو این سازمان شروع کردم به کار کردن. اینا خیلی جدی بود قضیه، یعنی اینجوری بود که فکر می‌کنم دور 40 50 تا مدرک از این سرتیفیکیت‌های مختلف از اینا ما رو مجبور کردن که بریم سرتیفیکیت یه روزه مثلا 2 روزه فلان، برای اینکه بتونیم مثلا اگر خطری هست رو تشخیص بدیم برای گزارش دادن اینجور چیزا. با روانشناسا کار می‌کردیم. بعد از این سازمان اومدم بیرون، با یه سازمان دیگه شروع کردم به کار کردن. اینا دیگه از فاز پناهندگی و مهاجرا اومدم بیرون. این سازمانه برای کسی که از زندان مرخص شد، آزاد شدن، برای کمک به برگشتشون به اجتماع، چی میگن، مثلا برای کاریابی، بعضیشون برای یاد گرفتن مهارت، خیلی کارا میکنن. با اینا شروع کردم به کار کردن. و در عین حال توی این سازمان دومی که بهت میگم، من شروع کردم خیلی صحبت کردم با افراد و این رئیسی که دارم خیلی به من کمک کرد که در پر و بال داد که یه جلسایی که داشتی، مثلا من یه کتاب کودکی تو آمریکا نوشتم، یکی از همین مثلا کسی که از زندان آزاد شده، طرف آمریکاییه، میگه اینجا فرصت نیست، من خودم استعداد نوشتن دارم. گفتم ببین من زبان مادریم نیست آمریکا، به زور دارم انگلیسی می‌نویسم. رفتم کتابم تو آمازون داره فروش میره و کتاب خودم رو نوشتم. تو میخوای راجع به کتابت صحبت نکرده بودیم؟ آره یادم رفته بگم. آره یک کتاب کودک نوشتم. الان برای من آره تو این تقریبا تو این 2 سال و نیم اتفاق دستاوردها یک کتاب کودک نوشتم. خب بعد با بچه‌ام داشتم کار می‌کردم، یه سری تکنیک‌های روانشناسی ولی در قالب قصه برای بچه‌ها که تو مدرسه مورد قلدری قرار می‌گیرن چیکار کنن. بعد از فرهنگ ایرانی هم استفاده کردم، کلاغ قصه گو و فلان اینجوریه. بعد اینو داشتیم، بعد داشتم به این آقا میگفتم که تو میگی فرصت تو آمریکا نیست، طرف آمریکایی زبان انگلیسی، اینو نگاه کن، باور کن من به 3 نفر دادم ریویو کنن، نکنه اشتباه انگلیسی داشته باشم و تو داری میگی نیست. نه آخه ناشر نمیگی. گفتم مگه من ناشر داشتم، خودم زدم تو آمازون. یه لحظه اینجوری نگاه کرد، گفت جدی میگی؟ چه جوریه؟ یه ذره فکر کرد رفت و فرداش اومده دنبال من، این کجاست که گفته کتاب نوشتم که بپرسه. بعد این میگم از اونجا شروع شد بیشتر. گفت هر زمان ازت خواستن که تو اینسپایرشون کنی، مثل منتور باشون کار کنی، انجامش بده، چون ما میخوایم اینا این انگیزه من میخوام کار کنم، من میخوام یه خلق کنم، من میخوام یه چیزی رو بسازم رو داشته باشن توی وجودته. و این آقایی که باش کار میکنم، این اولین بار بود یه نفر به من اینو گفت که این تو وجودته، حرف میزنی مردم رو اینسپایر یا در واقع چی میگن، الهام میدی به مردم، انگیزه میدی. خلاص من شروع کردم و توی یوتیوبم که داشتم راجع به این چیزا حرف میزدم. میرم دوره مثلا مدیتیشن، میرم کلاسای تخصصی مثلا چه میدونم در مورد ضمیر ناخودآگاه و سابکانشس و اینا حضوری. مثلا دکتر جو دیسپنزا یکی از افراد معروفی که من ورکشاپاشو رفتم، در موردش حرف میزنم، مدیتیشن درست میکنم، خودم انجام میدم، برای بچه‌ها که تو یوتیوب من درست میکنم. و این تو 2 سال گذشته این کارا رو هم کردم. فالوورش رفت بالا بیشتر در مورد مدیتیشن. اون سوشال میدیا اولم که در مورد مهاجرت اصلا جداست، این کلا فقط راجع به یکی دیگه هم 2 تا دارم. یه دونه راجع به مهاجرته، اسمش رادیو جیویه، اونو ندیدم، برات میفرستم. کلا راجع تمام مثلا مسیر لاتاری رو من مستند کردم، مثلا اینجوری فرمو پر کن، این کارو بکن، اون کار، اون توی رادیو جیویه. این یکی کانال که فعالیت زیاده. کانال دومی اسرانه با مهسا اسمش گذاشت، میذاره دوستانه تره و حرف میزنم راجع به اینکه چطور زندگی خودم رو عوض کردم از یه طبقه ضعیف جامعه. این همون چنله که لینکشو برام فرستادی، گوشش دادم امروز. آره این کانال دومیه. اینم داشتم انجام میدادم. یه دفعه مردم شروع کردن مهسا اینو که یاد گرفتی به ما یاد بده، این کارو که کردی. من هر چی یاد میگرفتم در این حال داشتم یاد میدادم توی یوتیوب.
و احساس فشاری که اینا دارن رو من میارن که بیشتر بگو، خب گفتم دیگه ولم کنین. به شوخی به بچه‌ها میگم ولم کنین دیگه، همه رو گفتم. نه بیشتر بگو. بیشتر میخواستن بدونن و من انگار منو هول دادم به سمت فهمیدن بیشتر و من اومدم نگاه کردم. اول خب رفتم کلاس جو دیسپنزا $5000، کلاس فلانی $4000، چیزایی میگم برای یه هفته مثلا ولی لذت بردم. یکی از بزرگترین تجربه‌های زندگیم بود. اصلا شیفت شخصیتم عوض کرد. بعد همه اینا رو انجام دادم. من دارم خب سال‌هاست از 16 تقریبا 17-18 سالگی راجع به ضمیر ناخودآگاه کتاب جوزف مورفی رو می‌خوندم. بعد کم کم کتابای مثلا عمیق‌تری رو شروع کردم خوندن. البته تو شروع کردی این دوره ها رو گذروندن و این ورکشاپ ها تموم این چیزا، به غیر از اون تو تحصیلات ایران هم داری. آره. ولی میدونم که این موضوع نیست. گفتی کامپیوتر خوندی، اونجوری هم نبود که بی سواده حالا بدون مدرک همینجوری بری شروع کنی. تحصیلات ایرانت هم داشتی ولی اینجا تصمیم گرفتی جای اینکه دوباره تحصیل کنی و یا بیای ترانسفر کنی تو همون رشته و حالا دوباره شروع کنی درس خوندن، با ورکشاپ و کلاس‌ها و دوره ببین اول با ورکشاپ شروع کردم، هم برو این کلاس برو اون کلاس، چون علاقه داشتم. بحث اصلا مدرک تحصیلی نبود، مدرکی بهم نمیدن برای این چیزا. بعد من فکر کنم مثلا من کتابایی که توی این 2 سال و نیم خریدم بالای 100 تاست فقط برای خوندن. یعنی این چیزی که جدا از درسامه، خودم علاقه دارم. یه دفعه اومدم گفتم که چرا من تحصیل نکنم توی یه رشته که مرتبطه و علاقه دارم، چون استعدادش رو دارم. رفتم تو رشته هیپنوتراپی و هیپنوتراپی خوندم. خدا رو شکر تقریبا میتونم بهت بگم همون موقعی که شروع کردم متوجه شدم که همه چیز در مورد زمین ناخودآگاه، چیزی که از تینیجری و نوجوانی، همه چی. و جالب بود خیلی چیزایی که درس میخوندم من میدونستم، یعنی قشنگ جواب سوالا رو میدونستم، امتحانا رو. و جزء شدم شاگرد خرخونه هستن که همیشه همه رو 20 میگیرم، 20 که حالا 100 داریم. اصلا باور نکردنی بود برای خودم که چرا هرگز به فکرم نرسید این همون رشته است. کسی که این رشته رو تموم میکنه چیکاره میشه؟ خب من الان ببین 2 تا مدرک میتونی بگیری. میتونی هیپنوتراپیست بشی. هیپنوتراپیست مثلا اونجوری طرف سایکولوژیست برای مثلا حالا بیماری‌های روانی، مشکلات روانی، یا تراپیست. هیپنوتراپیست کارشون چیه؟ متفاوته. تو با بیماری روانی سر و کار نداری، تو در واقع با موتیویشنال، ووکیشنال، ایووکیشنال، یعنی کمک کردن به افراد برای رشد شخصیشون کار داری. و یا کنار گذاشتن یه سری عادت‌های منفی مثل سیگار و الکل و اینا. آدمی که نرماله، حالا نرماله منظورم اینه که مثلا بیماری خاصی روی روانی نداره ولی میخواد ورژن بهتری از خودش بسازه. میخواد از هر چی بیسیک ترین کار تو میتونی کمک کنی. توی هیپنوتراپی از مثلا میگم داریم، حالا طرف ممکنه تروما داره با تراپیست کار میکنه کمک نشده بهش، یا انگزایتی های شدید هستن طرف رانندگی نمیتونه بکنه، بعضیا اصلا قرص میخوره فایده هم نداره. توی هیپنوتراپی ما داریم دقیقاً برای رانندگی، درایوینگ. میخندم به خاطر اینکه من گفتم تصادفی اینو برات تعریف کردم. من تو تقریباً 6-7 ماه هم هر روز اون خواهرزاده بیچاره‌مو شبا قبل اینکه بخوابیم، چون خودم نمیتونستم راه برم، مجبورش میکردم 2-3 بار کل پنجره و درای خونه رو چک کنه، چون من تا 6-7 ماه خواب اون دختره رو میدیدم که منو زد. خب بعد هی توهم میزدم که این میاد. خب این بیچاره تا 6-7 ماه هر شب قبل خواب، الان با خنده تعریف میکنم ولی قشنگ ترسناک بود، همه در و پنجره رو باید چک میکرد 2-3 بار. خب ببین اگر یه چیزی مثل این، حالا ما نمیدونیم، با یه تست داره که ببینیم PTSD مثلا، اگر به مثلا داری اسم روش میذاری؟ نه داریم PTSD، اختلال استرس پس از سانحه هست. آره اوکی، چون الان اینجوری نیست. آره نه، اختلال استرس پس از سانحه میتونه مثلا خدای نکنه یه کسی میمیره، بعد از اون یه جیغی میشنوی، یه دفعه قلبت میگیره، بعد که میرن آزمایش و اینا تستشو میدی میبینه به خاطر این سانحه تو الان استرسی داری که مرتبطه با اون سانحه. ولی بعضی یه دوره است PTSD، مثلا بعد از تو مهاجرا خیلی زیاده، تو پناهنده خیلی زیاده، بعضی تو یه دوره است، ولی بعضی رو میبینی 20 سال این طول میکشه تا ابد این ادامه داره. ولی خب میبینی دوره‌ای بوده برای تو رفته، بازم نمیتونی بگیم PTSD، باید تست بگیره طرف. ولی حتی اگر یه نفر این بیماری نیست، میگم شوکه وارد شده باشه، اگر تراپیست باش کار کنه خوب نشه،
مثلا ببینی جواب نمیده میتونه با هیپنوتراپی انجام بده. چون جالب. هیپنوتراپی مثلا ما برای انگزایتی ازش استفاده می‌کنیم، برای استرس شدید، برای رانندگی. همون که اینجوری چیز میز تکون میدن ببین که اون چیزای نمایشیش بوده که قبلی ما توی تلویزیون نشون میدن. خب الان چجوریه؟ ببین واقعیتش اینه اول که تو ماشین نباید انجامش بدی. اولین مهمترین چیزش اینه، چون ممکن حدس زدی الان بگم اینجا نه میتونیم انجام بدیم. دلیلش اینه که تو پشت فرمون اگر یه نفر تو رو وارد هیپنوتیزم کنه، آدم بهش تلقین پذیریت ممکنه بالا باشه. بعد سری بعدی مثلا من بهت میگم مثلا خواب عمیق اینجوری بشی، و سری بعدی که مثلا اینجا یک کلمه رو بشنوی در این حال رانندگی ممکنه، امکانش اینجوری نیست در اون حد. برای همین بهترین چیز اینه که توی لوکیشن سیو پس این واقعیه این موضوع. من همیشه فکر کردم که این واقعی نیست. یه روز برات انجام یه من جلسه پایم بیا. آره چرا که نه. چیا توش در میاد این مهمه. مثلا خب تخصص میگیرم، مثلا یه استاد من برای ترک مثلا الکل و سیگار و اینو متخصص این کاره، تو یک جلسه سیگار رو ترک میدم. یک جلسه حالا 3 هفته قبلش میگه مثلا تو درس یه چیزی میده به طرف، میگه مثلا سیگار تو اینجوری کن، کم کم یه ذره دوزش یه کمی نیکوتین رو میاره پایین، چون نمیخوان یه شوک به بدن طرف بدن به صورت واقعی. بعد یه دفعه که مثلا توی 3 هفته اون برنامه رو که میده، که مثلا طرف روزه میگه بیشتر از 7 تا نکش، مثلا حالا طرف 10 تا داره میکشه، بعد هفته بعدش بکنش 5 تا و 5 تا رو از وسط قیچی کن اونجوری بکش، بعد بیا پیش من. بعد که میاد یه کاری میکنه که حالا تعوم میگیری از سیگار، بوی سیگار میبینی مثلا چندشت میشه و جدیه. دلیلش اینه که چون تو وقتی وارد هیپنوتیزم میشی، ضمیر خودآگاهت، همینی که من حرف میزنیم خاموش که نه 80-90% اصلا میره. خاطراتم پاک میکنم. غیر قانونی نباید بکنی، نباید دست به خاطرات بزنی، نباید بری توی خاطرات. قبلا نمیدونستن، میکردن. یه سری افراد مثل روانشناس بزرگ فروید این کارو کرده و بعد متوجه شدن دارن در واقع تو داری خاطرات طرف دستکاری میکنی. برای همین اگه تو بیای بگی من میخوام خاطره پاک کنم یا این خاطره رو به یاد بیارم، من آموزش دیدم که کاری کنم که نظر دوازشون میگم مشکل چیه، چرا این خاطره میخوای پاک کنی. بعد تو میگی مثلا تو میگی مثلا استرس بهم میده، میتونیم استرس رو حل کنیم، مثلا ول کن خاطره رو، چون واقعا دستکاری حافظه خطرناک. اوکی. پس سوالم یادم رفت، الان اومد تو ذهنم. عادت و اینا هم پس میشه، شخصیت و اخلاق و اینا رو هم میشه مثلا بگی من یه سری عادت‌های بد دارم مثلا همه چی میشه درست کرد. چه جالب و عین حال چقدر ترسناک. خیلی ببین مثبت استفاده کنی. الان دیگه قانونی دارن کسایی که سرتیفای هستن دارن انجام میدن. خیلی چیزا قانونیه مثل ماریجوانا توی کالیفرنیا، ولی همچین هم خوب نیست. آره میدونم. ولی خب آیا این چیزی نیست قانونی... که ببین اگر مدیتیشن کرده باشی، مدیتیشن عمیق، برای کسایی که حالا احتمال داره مدیتیشن بکنن میدونن که مثلا مدیتیشن بسیار عمیقه. یعنی میخوابم مدیتیشن میکنم. خب همون دیگه عادت نداره. وقتی کسی هیپنوتراپ باته نمیذاره بخوابی، دیدی داری میری من تو ماساژم میخوام، همون دیگه باید نگهت داری. اگر تو بخوابی در واقع هیچ تأثیری رود نداره. به خاطر همین باید کاری بکنی که مثلا من اولی که شروع کرده بودم میگه رو خانواده‌تون تمرین نکنید، من رو همسرم تمرین بعد امتحان دارم فردا بیا برات من تو رو هیپنوتیزم کنم. بعد همسرم میگه بیا اب نداره. بعد بیچاره می نشست رو صندلی، بعد بهش میگن دیپنینگ تکنیک‌های عمیق کردن. رفتم بعد ببین مثلا یه دور باید همه اون اسکریپتایی که داشتم و حفظ کرده بودم که روی این پیاده کنم، چون قرار بود برم امتحان بدم. بعد این بعد خب تو در حالت عادی 3 تا مثلا تکنیک عمیق کردن استفاده می‌کنم. عمیق رفتن، این طرف وارد خواب عمیق میشه، میره. من چون می‌خواستم تمرین کنم 5-6 تا روش تمرین کردم. بعد این اینجا اینجوری شد بعد اینجوری کلهش افتاد. بعد حالا اینجا جایی بود که باید بیدارش می‌کردم. خب حالا چشاتو باز کردم باز نمی‌کنه. البته میشه تکونش بدی بیدارش کنی. نه بابا طرف که بیهوش از دست رفت. نه بابا اینجوری نیست که بیهوش بشه. تو تکونش بدی یا اینجوری بیدار میشه. یعنی در واقع تو اشتباه کردی، خوابش کردی. چون تازه مثلا وارد بودم اینقدر حرفه‌ای نبودم که طرفو نخوابونم. باید یه برنامه بذارین. الان مشتاق شدم. آره خوشم. باید مثلا بذارید یه جا که حرفای منو بشنوی و خوابت نبره. اگه خوابت ببره خب تلقینه رود کار نمیکنه. رفتی. بعد همسرم خیلی میگه اصلا احساس می‌کنم 5 دقیقه از حافظه‌ام پاک شد، نمیدونم کجا رفتم کجا اومدم. بعد خیلی تعجب کرده بود. بعد دیگه بعدا خودم متوجه شدم که مثلا نباید همه اون تکنیک‌ها روش پیاده می‌کردم. البته مال زمان
نادونی خیلی گرم دلم براش سوخت. آره حالا دوستان میگه انجام میشه مثلا هیپنوتیزم واقعی. ببین من رو کسی که میگه بیا منو هیپنوتیزم کن اصلا ممکن نیست، اینا چرت و پرت هستن افراد نه اینجوری. الان من خیلی دوست دارم. آره احساس می‌کنم خیلی خوبم. خیلی پایه جواب میده خیلی مثبت. یعنی ما از مدیتیشن عمیق هم برای تغییر شخصیت استفاده می‌کنیم. شخصیت مثبت هم مثلا طرف تنبله، تو مدیتیشنایی هست گایدد مدیتیشن بهش میگن، مدیتیشن هدایت شده، تو میشینی تمرکز می‌کنی بعد یه 10 دقیقه که گذشت تو نهایت اون صدایی که داره هدایت می‌کنه میگه چه خصلتی که می‌خوای عوضش کنی. مثلا میگی مثلا حس بی‌ارزشی که نسبت به خودم دارم، بر فرض انرژی منفی که دارم، فکر می‌کنم کافی نیستم. یه با چی می‌خوای عوضش کنی؟ میگه با حسی که من ارزشمندم، من کافی هستم، من دوست داشتنیام، من با استعدادم. بعد میگه خب از این به بعد اگر اون حس اومد سراغ توی روز چیکار می‌کنی؟ میگی تغییر. حالا به انگلیسی این مدیتیشن خیلی معروفه، من ترجمهش کردم تغییر. بعد با بچه‌ای که من این مدیتیشن رو کار کردم، مدیتیشن این هیپنوتیزم نیست، میگه مثلا تو طول روز یه دفعه صدایی میاد میگه بابا تو به درد نمیخوری، تو خاصیت نداری، تو اگه خوب بودی مثلا مامانت اینجوری بهت نمیگفت. بعضی هستن متاسفانه تراما و یا مثلا شوهرت ولت نمیکرد، دوست پسرت ولت گفت به محض اینکه فکری میاد یه فکر تغییر سریع قطعش میکنم فکر رو. اینقدر این تلقین تاثیر داره روی مغز. وقتی که ذهن خودآگاه رو آروم میکنی یکم سر صداش بره، بعد میای با ضمیر ناخودآگاه یه تلقینی رو بهش وارد می‌کنی. اتفاقا اون لینکی که فرستادی امروز گوش میدادم که چقدر عادت تاثیر داره روی همه چیزه واقعا، همه چیزه واقعا. جدی بهت میگم من زندگیم عوض شد، این چیزا رو فهمیدم. نمیگم از همه لحاظ پرفکت شدم، خیلی چیزا هست که دارم روش کار میکنم، ولی مثلا یه سری نگرانی، استرس، اینجور چیزا کلا از زندگیم پاک شده. اصلا عین خیالم نیست. حالا بعضی مثلا دیروز همسرم معلومه تو حرف زدم مثلا استوری میذاری، اصلا این خیال نیست. علاوه جدول همسرم اومد با ماشین منم بود، طرق نرفت مثلا به جای اینکه وسط بیاد از روی چیه من ماشین منم چیه دیگه اسپورت پایینه. بعد یه دفعه اینجوری نگام کرد که قبلا هم مثلا 2 سال پیش ماشینمو خراب کردی. قاطی می‌کردی چی شد؟ بگو محکم ماشین خورد زمین. عین خیالم نبود. خیلی جالبه، با تمرین به دست میاد. بعد می‌بینی این فیلمایی که این مرتضای هندی هستن عین اینجوریه. بودا گفته دیگه، گفته فکر کنم بودا گفته نمیتونی شادم کنی نه غمگینم کنی، چون تأثیری نمیخوام از بیرون بگیرم، همه چی در درون منه و این چیزیه که واقعا روش تمرین کردم و واقعا بهم کمک کرد و خیلی خوبه، چون اهمیت نمیدی به حرف دیگران، اهمیت نمیدی. ولی باحال بود، نشینه بودم این که گفتی مال بودا. چون ببین مسئله اینه، چون مردم میگه نداره بذار خوشحالم کن، چون اگه اجازه میدی که خوشحالت کنه تو دسترسی بهش میدی، دسترسی که بدی بعداً اعصابت خراب میتونه بکنه. کسی که دوست نداره ناراحت هم نمیتونه بکنه. درسته. نمیگم دوست نداشته باشی، باید بتونی کنترلش کنی. آره این من احساس خوب خودم تو خودم به وجود میارم که بتونی خشم نداشته. شروع کن پیاده شیم که گوشه بشینی مدیتیشن کنی. آره مدیتیشن لوکیشن اونم خوبه اینجا. با اتفاقا بعضی وقتا اینجا میام یه چیزی هست، حالا چون مدیتیشن خیلی آشنایی نداریم میگم بهش میگم واکینگ مدیتیشن در حال راه رفتن. باز گایدده توی نه اینجوریه که چون اون فرق میکنه دیگه، امواج مغزی ببین از بالا میاد پایین تو وقتی میخوای بخوابی. توی مدیتیشن مثلا که نشستی یا دراز کشی امواج مغزی رو میاره پایین که کمی خوابالود بشی، ولی توی پیاده روی این کارو نمیکنه، اصلا همون روی اون موج میمونه. ولی خب یه ذره حالت چی پیدا میکنی، انگار رنگا بیشتر میشه چون دقتت میره بالا روی محیط، به جای اینکه حواسم تمرکز رو نفسه. خودت داریش؟ آره. توی یوتیوب؟ تو یوتیوب ندارم، برای انگلیسی برات میفرستم اگه دوست داشتی. بی‌نظیره. اگه بتونی تو طبیعت انجامش بدی، یه دونش هست چون 2 جا میگه وایسا چشاتو ببند. آره خیلی وقتا هایکینگ و اینا میرم مثلا چیز پیاده روی کنم. خیلی جالبه. من انجام میدم. من توی مدیتیشن تجربه هایی داشتم که میگه تجربه نزدیک به مرگ شنیدی، من اونجور چیزایی رو دیدم، جاهایی رو رفتم، لول‌های عمیق‌ترش یه سری چیزای تجربه معنوی می‌کنی اگر مدیتیشن انجام بدی. تو برنامه هست که دوره بذارید؟ دوره منظورم آموزشی نه، مثلا یه لوکیشنی در نظر بگیری، مثلا به کسایی که حالا چون خودت لس آنجلسی، کسایی که هستن اینجا یا دورو برن بیان یه جا جمعشن برای مثلا مدیتیشن یا یوگا، مثلا منم دعوت کنی، مثلا بگی سیلور جان تو هم اگه دوست داری. ببین میدونستی نمیدونم اینو گفتم یا نه نگفتم، فکر کنم من الان هم موقع تقریبا پارسال از طرف بچه‌ای که فالوورم هستن توی یوتیوب هی پیام میدادم بچه‌ای که خارج از کشور مثلا جلسه خصوصی داری، جلسه مشاوره ندارم دیگه، همون حرفاست دارم میتونم برید اونجا ببینید. بعد هی میگفتن من خودم هم جلسه مشاوره میگرفتم با لایف کوچایی که قبول دارم و منتورایی که قبول دارم. بعد با یکیشون صحبت کردم، گفت چطوره که تو مثلا آب خوردن اینجا 5000 میدی به آقای فلانی، 2000 میدی به آقای فلانی، دانشگاه میری مثلا
20000 برای هر سالش داری میدی. درسته. بعد ولی برای پذیرشش بعد مشکله. بعد گفتم که آخه گناه دارن. گفت خب گناه دارن الان حاضری که میتونی مجانی براشون انجام بدی؟ گفتم وقت ندارم. گفت خب میبینی جهان با پول کار میکنه. اگر میخوای بتونی این کار انجام بدی باید بتونی که همونجور که خودت میدی این پولو خودت هم پذیرش هم داشته باشی. و کسایی میان سمتت مثل خودت که 5000 دادی به دکتر جو دیسپنزا، میگی خود نوش جونش، میان که همینجور با تو خواهند بود. و من هم موقع وقتی شروع کردم پیام میدادم مثلا کلاس خصوصی، یه کلاس درست کن دور هم جمع بشیم. و من برای اینکه این کار بکنم واقعا حداقل 3-4 ماه وقت لازم داشت که روش مثلا محتواش چیه، چی میخوایم درس بدیم و شکلش دادم. و الان تقریبا میتونم بگم یه 5-6 ماهه هر ماه یه کلاس دارم و تو کلاسم 50 نفر رو ثبت نام میکنم. ولی آنلاینه. حضوری میان توی آنلاین میان تو جلسه زوم و اینا. اوایلش که نمیتونستم، مثلا نمیتونستم چجوری جمعش کنم واقعا، ولی کم کم خب دیگه رشد کرد دیگه، یاد گرفتم چجوری بکنیم جلسه زوم که بتونن سوالاشون رو بپرسن. راهنما آموزش دادم که تو تلگرام باشون چت کنه اگر لازم داشتن اینا. الان هر ماه یه دونه جلسه، یه کلاس 50 نفره دارم. کل ماه مثلا هر هفته جلسه داریم. بین هفته مثلا درس و تمرینا رو ضبط شده بهشون دم. بعدش هم اگه کسی هم میخواد با من جلسه خصوصی میگیرن. ولی خب خدا رو شکر دیگه الان شروع کردم هیپنوتراپی رو اضافه کردم. یعنی سایتمو که دارم راه میندازم، قبلا زده بودم لایف کوچ یعنی معلم معنوی، ولی الان دارن آپدیتش میکنن که بزنن مثلا مستر هیپنوتراپیست که اینو که اضافه بکنم میتونم شروع کنم مثلا کلاینت بگیرم برای هیپنوتیزم. اوکی. که اونم خیلی زیاده. الان همه منتظرن محسا که شروع میکنی، که شروع کردم ولی خب با یه سری محدود. اینم داستانم. من نفر چندم؟ شما هر وقت دلت خواست. پایان جون اگه خواستی من در خدمتم. چون دارم بیمه‌مو بگیرم. آره. من که دیگه نیستم. آره. حالا یه هفته. آره. بعد یه چیزی هم بهت بگم. الان از زمان کووید تا الان چی میکنن؟ خیلی از کسایی که استادای من تو دانشگاه همشون دارن از طریق زوم کلاینتاشون رو میبینن. یعنی این چیزی نیست که حتما حال نمیده. من خودم اصلا همین برنامه که الان ما نشستیم دارم درستش میکنم، خیلی به من گفتن چه فازی سفر میکنیم و اونور مثلا میخوای برنامه بسازی. خب گفتم بابا همه دارن این کارو میکنن، تو اینستاگرام لایو میان بالا، نمیدونم. آره حضوریش هست بهتره. حضوریش اصلا از الان که اصلا ما هم دیگه رو دیدیم، اگه ما تصویری همو میدیدیم همین حسی بود که الان. نه راست میگی. برای همین بعضی چیزا دیگه واقعا دیگه نباید همه چی آنلاین بشه. دارن آنلاین میکنن. الان این میگم هیپنوتراپی رو مثلا خیلیشون کلینیک دارن. حالا من با یکیشون هماهنگ کردم قراره توی مثلا کلینیک اینا یه دونه چی بگیرم، آفیس بگیرم برای کسی که میخوان حضوری بیان. ولی تا دلت بخواد شاید بگم 80-90% کارشون آنلاینه. میگه اصلا میایم توی کلینیک ولی با اسکایپ و زوم میشینیم و چی میکنیم. و تاثیرش هم مشابه. من بودم توی مثلا جلسه خودم وارد هیپنوتیزم کردن 2-3 بار. قشنگ به همون عمقیه که حضوری بازم بعضی تازه انگزایتی دارن، دوست ندارن به حضوری باشه. اینم بگیم ما بعضی برای استرس میره، دوست نداره مثلا جلوی مردی بره اینجوری بشه، دوست داره تو خونه خودش باشه. اینم خوبه. آره درسته. ولی من خودم کلا به خصوص کسی که باش کار میکنم اعتماد دارم، حس خوبی میگیرم، ترجیح منم حضوریه. ولی واقعا صادقانه فرق نمیکنه. از نظر علمی و از نظر علمی فرق نمیکنه، نتیجه کار فرقی نمیکنه، حس و حال طرفه. آره دیگه. خب طرف دوست داره. من خودم همیشه جلسامو با استادم اینجوری میکنم. یه جلسه مثلا میرم میبینمش دوره دیگه، یه جلسه مثلا بیا زوم چه قرار بذاریم، این کارو میکنم. ولی هست دیگه نمیشه. اونم بس هیپنوتراپی دیگه. سوال دیگه بریم خونه. آره. سوال دیگه، الان فقط یه دونه کتاب گفتی داری، ترجمه چی؟ انگلیسی کتابه؟ آها به زبان دیگه نه کتاب مثلا کس دیگه ای رو ترجمه کردم. چرا احساس می‌کردم کتاب داشته باشی که ترجمه کردی؟ نه کتاب دارم می‌نویسم دوباره. کتاب برای دیگه، این یکی برای بچه‌ها نیست، بزرگسالانه. اونو می‌خواستم انگار یه امتحانی بود برای خودم توی موضوع که دوست دارم. ولی این کتاب دومی به امید خدا برای بزرگسال‌ها خواهد بود. نمیدونم شاید فارسیش هم تو ایران بدیم، ولی فعلا برای اینجاست. بیشتر از این کارا که دارم میکنم، حالا تو کار هنری، مثلا توی یونان هم که بودم ورکشاپ تئاتر برگزار کردم تو کمپ پناهنده. به بچه‌های پناهنده تئاتر درس دادم. بعد نمایشگاه نقاشی برگزار کردم، نقاشی دادم رفتم. توی ایران که بودم خب نقاشی میخوندم. بعد رفتم مثلا سری کارهای نقاشی انجام میدادم. مهد کودک‌ها رو دیواراشون این نقاشی گلگلی و فلان میکشیدم. منظره که نه از این بچه‌ها کاراکترهای کارتونی.
بعد دیگه خارج از ایران، تو ایران خدایی اصلا هیچ پولی ازش در نیاوردم، ولی یه دفعه تو یونان شروع کرد ازم نقاشی خریدن، همینجوری پول میدم. 500 یورو خیلی خوب بود. 500 یورو حالا اینجام خوبه 500 دلار حساب کنی. ولی از وقتی اومدم اینجا اصلا نقاشی نکردم، خداییش وقت نکردم. خیلی دوست دارم انجام بدم ولی دیگه وقت نمیشه همه کارا رو با هم بکنی، چون درس خوندن رو داشتم، سر کارم رو داشتم، بعد یوتیوب و 2 تا یوتیوب دارم، یه یوتیوب انگلیسی زدم، اصلا یه کاره میکنم. دوست دارم که راجع به سوشال میدیا کلا حرف بزنی که اصلا چی شد شروع کردی، چی شد اصلا گفتی که دوست داشتم تجربیاتمو بگم، ولی چجوری شد که انقدر شد چند تا پیج و چند تا یوتیوب و انقدر حجیم شد؟ چرا اینجوری شدی؟ و فکر میکنی کسایی که تو رو فالو میکنن با چی خیلی چی ارائه میدی و اونا چی میگیرن؟ نه، با چی بیشتر حال میکنن توی شخصیت و پیجت؟ ببین من الان یه یوتیوب دارم اولی که همون اولین یوتیوبم اسمش رادیو جی بیه که در واقع تجربه مهاجرتمه. درست. دلیل این که شروع کردم ویدیو در مورد لاتاری اینام گذاشتم چون که عصبانی شدم وقتی قبول شدم و دیدم هیچ گونه محتوایی در یوتیوب نیست در مورد لاتاری. اگر بری سرچ کنی تو اصلا بزن لاتاری آمریکا، کانال من میاد بالا، چون اولین نفر بودم که در این مورد صحبت کردم. این لاتاری هیچی، فقط 2 تا دفتر مهاجرتی ویدیو گذاشته بودن اگر لاتاری قبول شدید بیاید پکیج بخرید که براتون توضیح بده. گفتم لاماس ویزا اطلاعات بده، ندادن. من گفتم خودم یاد میگه همه رو میذارم تو یوتیوب که شما پول نتونید در بیارید. چرا احساس میکنم ویدیو تو دیدم آموزش ثبت نام تو؟ ببین من اوریجینال جز گروه چند سال پیش من اولین نفرم که در مورد لاتاری حرف زدم و یه سری توی اینستا گفتم. خدا احساس میکنم دیدم ویدیو تو که آموزش 100 ثبت نامشو. احتمالاً برو نگاش کن، بهت قول میدم دیدی. تو بزن اصلا لاتاری آمریکا من میام بالا. و یه بار توی اینستا اینو گفتم بچه‌ها من حالا هیچی نمیگم، من اولین نفری که بودم که اینو چی کردم، پایه‌گذاری کردم، شما بزنید. بعد یکی بچهای فالوورام گفت مهسا به خدا زدم لاتاری تو اومدی. گفتم فکر می‌کنی شوخی میکنم، جدی دارم میگم. گفت نه فکر کردم الکی میگی. خلاصه اون از لاتاری رو که پیش بردم رسیدم آمریکا، یه دفعه من شروع کردم علاقم بیشتر شد، سوادم بیشتر شد تو زمینه بحث مسائل روانشناسی و نمیدونم ضمیر ناخودآگاه و مدیتیشن و فلان. دیدم بچه‌هایی که تو لاتاریان اصلا توی فاز نیستن، میگن فقط آمریکا. هر چی بهشون میگم بیان مدیتیشن بکنیم میگه برو بابا مدیتیشن میخوام چیکار، زندگی سخته. و اونجا بود به این نتیجه رسیدم که آقا به اینا نمیشه مدیتیشن درس داد، اینا اصلا نمیخوان گوش بدن، واقعا توی فاز نبودن. فکر کنم مثلا بری توی جمعی که اصلا نمیخوان. رفتم کانال دومی رو زدم، یه 7-8 تا ویدیو گذاشتم، ببین با عشق کار میکردم، یعنی تمام قلبتو میذاری توی کاری. یه دفعه اومدم بیدار شدم دیدم 200,000 تا ویو خورده یک از ویدیوهام. تموم شد توی 1 ماه کانال مانیتایز شد. یعنی شروع کرد به کسب درآمد که صادقانه بگم این یه بخشی از اون انگیزه بوده برای من و که بیشتر یاد بگیرم، کتاب بیشتر بخون، که حرف میزنی حرف سطحی نباشه، حرفات تاثیرگذار باشه. و یعنی یک رابطه 2 طرفه است توی اون کانال اسرار با مهسا و فالوورام که اونام انگار منو هول دادن به سمت شعور بیشتر و خرد بیشتر که ازشون ممنونم. بعدش هم اینستاگراممو داشتم، تو اینستاگرام همه چی میکس میگفتم. میخوام اینو بپرسم که فضای اون دوتا خیلی با هم فرق میکنه. ارتباطت با کسایی که توی این فضا و اون یکی فضا هستن، اینستاگرام و یوتیوب، ارتباطت با سابسکرایبرها چی میگن به فالوور؟ سابسکرایبر مال یوتیوب، فالوور نه اونشو میدونم، ولی کسایی که خب میگه فالوورام به کسایی که توی یوتیوب سابسکرایبت میگن سابسکرایبرام. خیلی غریبه کلمش. چجوریه؟ فرقشون تو چیه؟ با کدوم راحت تری ارتباطت بیشتره؟ با اسرانه با مهسا حال میکنم. بچه اگر اینو میبینید عاشقتونم، چون همشون دنبال معنویتن، دنبال فهمیدنن، دنبال چی هستن و وقتی یاد میگیرن هر بار اصلا برو پیامای زیر کامنت ویدیو منو ببین. یه خوش آمدگویشون بگم که اومدن تو چنل من الان برنامه منو ببینن. خیلی خوش اومدین، چایی داریم براتون اینجا، قهوه داریم. من میخوام بگم واقعا کانالی که خیلی احساس میکنم مردم منن، احساس میکنم میگم قبیله منن، اسرار با مهسا، چون ببین دنبال چی ان. یه دفعه مثلا تو رنج و بدبختی ممکنه طرف باشه، میاد ویدیو رو میبینه میگه مهسا الان میفهم حتما خیری تو اینه، بذار ببینم خیرش چیه. این که میبینم یه حرفی اینجوری تاثیرگذار رو طرف. الان تو اینستاگرام بعضیشون میان تو اینستا به من پیام میدن. 3-4 تا آقا رو من دیروز، خیلی جالبه، از روستا به من پیام دادن، عکس کتاب دکتر جوزف مورفی رو، طرف صدای خروس داره میاد، صدای چی داره میاد، میگه مهسا خانم ببین من اینو خریدم دارم میخونم.
این یعنی یک چیزیه که اصلا نمیتونی قیمت روش بذاری وقتی اینجور چیزی رو تجربه میکنی. چرا رادیو جیبی کمک کرد. من یه چی بهت بگم، من تو لس آنجلس راه رفتم، دختر جلو منو گرفته، مهسا، بعد منو بوس کرده، چیه تو باعث شدی بیام آمریکا. میگم چه جوری؟ خب من نمی‌دونم، با لاتاری با کانال تو ثبت نام کردم، قبول شدم، با کانال تو پر کردم اومدم. آیا اون کانال کمک کرده یه سری بیان آمریکا؟ 100%. ولی کدومش بهش افتخار میکنم؟ صادقانه بهت بگم اصلا با مهسا رو بهش افتخار میکنم و اصلا یه رابطه خیلی خاصی داریم و نظرشون هم همیشه راجع من میدونی چی به من میگن مهسا تو چون گفتی که مثلا چه حسی به تو دارن و اینا، میگن که تو چی نیستی، خودتی، اینا نیستی که کلاس بذاری و مثلا خودتی، خاکی هستی. ببین صادقانه بهت بگم تو چه این محتوایی که راجع به رشد فردیه خیلی بهتره که تو یه ساعت برند بپوشی و یه ماشین لاکچری بیاری نشون بدی و میدونی چی میگم، مردم میگن واه این چقدر پولداره و باور کن شده. من یه نفر میشناسم که یه صندلی مثلا گرون میخره، میگه دیگه خب زمینش اینه، مردم فکر میکنن میلیونره. و وقتی که خودتی صادقانه میگه آقا من این بودم، من از قشر پایینش جامعه بودم، چون بوده طرف میگه صدا در جای گرم در میاد، گرسنگی اینه نکش. که ببین همه اونایی که از داخل دارن، کسایی که بیرونن ها اینو میگن تا حدودی، ولی حالا تو چون خیلی بیشتر دیگه داری موضوع صحبتات همچین موضوعاییه و اینکه خیلی بیشتر هم پابلیک هستی نسبت حالا آدمای دیگه ای که پیجای بسته دارن و پرایوته، برای همین احتمال داره خب تو خیلی بیشتر این موضوع برای ببین صادقانه خیلی نمیگیرم اینجور کامنتایی، ولی گرفتم، ولی نسبت به آدمای معمولی مثلا میگم. من خب میگم یکی دلایلی که اصلا با مهسا رو دوست دارم اینه که 95% کامنتاش همیشه مثبته. نمیدونم چرا. خیلی جالبه برای خودم 95% همیشه مثبت. ولی مثبت نه اینکه بخوام مردم از من تعریف کنن، مردم مثبت یعنی دنبال چیز مثبتن، ولی شده که طرف میگه بابا تو لس آنجلس نشستی، معلومه که یه عکس گذاشتن مدیتیشن فلان، برای تو ناف لس آنجلس داریم مدیتیشن میکنیم، ما اینجا داریم از گشنگی میمیریم، تو چه میفهمی فقر چیه؟ که من برای طرف ریپلای کردم، نوشتم که من مادرم قابلمه آب بالا میذاشت، میگفت شام وقتی حاضر شد بیدارتون میکنم، الکی آب میذاشت، آب بود و ما بچه میخوابیدیم، صبح مامان شام کو، رفتم سر قابلمه، میگفت قابلمه شامو خوردم، بیاین چای بخوری، چای با نون می‌خوردیم. بعد تو به من میگی من صدام از جای گرم در میاد، من قبول دارم یه سری صداشون از جای گرم در میاد، دیدی اینا که میان انگیزشی میذارن و کلا همه چی نه 100 نه 0، یعنی همیشه داریم دیگه. یارو مثلا میگه برید بمیرید اگر ندارید بخورید. چی بود بچه‌ای که این چیا بود، یکی از اینستاگرام معروف بود، از این میلیونی فالوور داشت، به مردم گفت اگه ندارید برید بمیرید. و چرا باید این حرفو بزنه؟ چون نکشیده، سختی نکشیده، درک نداره، شعورم نداره، احتمالاً مغزش هم یه جا خورده. همه اینا تاثیرگذاره. ولی خب خلاصه این به نظر خودم یکی از چیزایی که یه چیزی که بهش افتخار میکنم یادم رفت بگم، دکتر گویا میدان بفهم. دکتر جو دیسپنزا رو نمیدونم میشناسید یا نه، لطفاً سرچش کنی، احتمالاً قیافش رو 100% میشناسید، چون بعضی به اسم ممکن نشناسن، ویدیوهاشو توی اینستا همه ایرانی‌ها چی میکنن. من تو اسم خیلی بدم. آره من خودم اینجوریم. بعد بعضی رو نمیشناسم، عکسش میبینم اینو شنیده و دیدم ویدیوشو. این آدم من توی ورکشاپش بودم، یکی از آدماییه که فکر کن توی ایران امسال یه مدیتیشن گذاشتن، مدیتیشن برای صلح، توی کل دنیا برین قدم بزنید و در یک ساعت مشخص، و تو ایران هزاران نفر اومدن به خاطر این آدم و شگفت انگیز بود. خودش هم توی این پیجش استوری کرد، گفت ایرانی‌ها رو ببینید چقدر اومدن و خیلی جالب بود. اصلا باور نکردیم. و من توی ورکشاپ جو دیسپنزا بودم که با من مصاحبه کردن در مورد همین. خب بیشتر کسایی که میرن تو ورکشاپ مدیتیشن و اینا میرن برای اینکه خودشون شفا بگیرن، چون مریضن، نه اینکه این شفا بده، خودشون میخوان با مثلا میدونم با اون حسالی که میگیرن شفا بدن. بعد من با طرف صحبت کردم، شما چقدر تمرکزتون مریضیه؟ خب منم شفا پیدا کردم. شفا چی پیدا کردی؟ گفتم من از بی پولی شفا پیدا کردم. بعد گفت وایسا برم دوربینو بیارم، خیلی حرف خوبی زدی. بعد اینجا با من صحبت کردم و خیلی برام باعث افتخاره، چون تو پیجشون گذاشتن و بعدش هم به خاطر این حرف یه دفعه یکی از ویدیوهاشون شد که ترکوند، وایرال شد. دارم راجع به یک حرف میزنم که چند میلیون فالوور داره و تو دنیا صورت بالای 100 میلیون فالوور مثلا دنبال کنه. اگه چیشو میذارم ان شاءالله تو این قسمت حتما برات میفرستم. بعد این آدم اینو گذاشت، یه دفعه مردم انقدر خوشحال شدن و پیام گذاشتن تو رو خدا راجع به پولم حرف بزن. راست میگه، همش راجع به مریضی نیست. خب دیگه بعضی مشکل مالی دارن، مشکلات چطور تغییر کنن.
و این اومد یه دوره درست کرد برای ثروت. یه هفته 2 هفته بعدش گفتم ای کلکا 1% به من میدادید. ولی خب جالب بود برای من که تاثیرگذار بودم روی کسی که خیلی برای من تاثیرگذار بوده تو زندگیم. گفتم اوکی. یه چیزی هست حالا توی بین بچه‌ها و بزرگترها توی چند سال اخیر اینو من از چند تا از بزرگا شنیدم، آدم بزرگا یا مثلا تو فیلم‌ها که مثلا میگن که همیشه قرار نیست که بزرگتره به کوچیک یاد بده، بعضی وقتا از کوچیکا یه سری چیزا رو به بزرگا یاد میدن. الان هم درسته که ایشون حالا شخص باسواد و بزرگه، ولی خب بعضی وقتا هم هست یه سری نکات وجود داره که میتونه یه شخص کوچیکتر اونو یاد بده. دقیقاً. برای من خیلی حس خوبی بود، چون یکی رو که به عنوان منتورت قبول داری، به عنوان معلم مثلا قبولش داری، وقتی که بگه مثلا آره این چیزو از تو یاد گرفتم، به خاطر این حرف تو این کارو کردم، خیلی برام ارزشمند بود. یادم اون موقع تو ایران کتاب مثلا بیاندیشید ثروتمند شوید رو میخوندم، بعد توی کتاب این طرف که نوشته بود راجع به اندرو کارنگی میگفت که یه میلیونری بوده که منتورش بوده. بعد من گفتم خوش به حالشون اینا، چه اصلا اینا کجا پیدا کردی با تو حرف زدی؟ هیچ کی با ما حرف نمیزنه که مثلا یه آدم بزرگتر از ما، با سوادتر، با فرهنگتر، ثروتمندتر که بیاد مثلا منتور تو بشه، بهت راهنمایی کنه. بعد من همش میگم چطور میشه اینجور کسی رو پیدا کرد. و جالب یه روزی یه ویدئویی دیدم از مل رابینز، گفت که فکر کنم مل رابینز بود، گفت کسایی تو دنیا موفق میشن که تبدیل میشن به اون چیزی که خودشون میخواستن داشته باشن و هرگز نداشتن. و یه لحظه خودم رو دیدم و پیامو داشتم جواب میدادم، یه دفعه متوجه شدم چون اینو میخواستم که یک نفر باشه که بهم کمک کنه، راهنمایی کنه، اصلا نه بیاد به من پول بده، به من بگه مثلا، چون ببین الگوی درست پدر که نداشتم و الگوی درستی نداشتم و تو کتابا دنبال الگوی گشتم. بعدن دیدم پیدام نشد به صورت فیزیکی آدمی بیاد این کار برای من بکنه، خودم شروع کردم تبدیل شدن به اون آدمه. و الان حالا اینستاگرام کلاسام برات میفرستم نگاه کنی، بچه‌هایی که توی کلاسام شرکت میکنن، اون اینستا چی نیست، فقط برای اینکه کلاسام اطلاع رسانی میکنم، بچه‌های تو کلاسام مثلا فیدبکشون رو نوشت، ویدیو میفرستن و اینا که ببینی. و بعضیاشون وقتی حرف میزنن که مهسا من خوشحالم، به شوخی خوشحالم که یه نفر منتور پیدا کردم، یه نفر که به من راهنمایی کنه. یادمون میافتم که خودم دنبال اینجور چیزی بودم و هرگز نداشتم. و چرا هنوزم میگم کاش داشتم، ولی خب دیگه اشکال نداره. حالا دیگه خودت مسیر رو اومدی، یادم گرفتی و حالا شاید خیلی خودت حالا موفق نداری، ولی تا حدودی دیگه موفقیت هم کسب کردی. من بیشتر فکر میکردم اگر بیفتم توی مسیری که مثلا یاد بگیرم از قدرت ذهنم استفاده کنم برای هر چیزی، مردم فکر میکنن طرف اول برای پول، بعد زیبایی. خیلی وقت طرف برای من کامنت میذارن، بعضی اینا که قبول ندارن، این جو دیسپنزا اگه راست میگه چرا پیر شده 80 سالش 70 سال، مثلا توقع دارن که طرف بشینه مدیتیشن کنه بگه من زیبا جوان میمونم، در صورتی که وقتی که چیز طبیعی ذاتیه. ببین اصلا دنیا اون یه مسئله است که طبیعتاً پیر میشیم، ولی مسئله بعدی اینه که کسی که میره سمت معنویت، باور کن من خودم برام اتفاق افتاد، با کله دنبال پول بودم، یه دفعه یه چیزایی رو میبینی که چرا پول مهمه، چون جهان با پول کار میکنه، ولی ارزش اصلی رو از دست میده که فقط پوله. یه دفعه یه سری چیز، الان مثلا من فکر میکنم کانکشن و قدرت بالاتر از پوله. من توی این مسیری که الان هستم واقعا کانکشن، همه چی کانکشن، یعنی اگه پولم داشتم کارم رو راه نمینداخت که کانکشن، فقط کانکشن. من میگم ارتباط، اون ارتباطه، به خاطر این ارتباطات قوی که داشته باشی. چرا مثلا این طرف اسمش رو یادم رفت، کنم راکل فلر بوده، کی بوده، یکی از این میلیونرها بهش گفتن اگه ثروت تو ازت بگیریم چیکار می‌کنی؟ مشکلی نیست، یه ما فکر می‌کنم یه ایده جدید میارم و توی یه سال روش کار می‌کنم دوباره ثروتمند میشم. چرا این حرفو میزنه؟ چون این مسئله پول نیست، مسئله اون اول این دانشی که تو مغزش به وجود اومده و نمیتونی ازش بگیری، و دومین چیزی که داره اینه که این ارتباطاتی که داره میتونه زنگ بزنه به رفیقاش، یه $500,000 به من بده، $100,000 بده، دوباره کار شروع کنه. به خاطر همین منم میگم الان متوجه شدم به جای اینکه تلاش مثلا شدید کنم برای پول درآوردن که میشه، فقط به همه جا رو بخوای بدوشی، بهترین کار اینه که اون قدرت رو پیدا کنی که اینفلوئنس داشته باشه، چه رو مردم چه رو افراد دیگه، که بتونی تاثیرگذار باشی. وقتی تاثیرگذاری، حرف تاثیرگذاره. کتابتو میذاری تو آمازون، مردم ازت میخرن. درسته. میدونی چی میگم؟ این چیزیه که حالا هر کاری که میکنی ازت حمایت میکنن. این چیزی که من یاد گرفتم، به خاطر میگم اولویت اول من پول نیست، با اینکه
پولی که توی 1 سال گذشته من توی آمریکا درآوردم، صادقانه بهت بگم از هر ورکشاپی که برگزار کردم، هر وبیناری که برگزار کردم، هر چه سر کار خودم ورکشاپ برگزار میکنیم برای جای دیگه، من اونو جدا با من حساب میکنن. هر پولی که درآوردم شاید بهت بگم معادل همه 10 سال گذشتم توی 1 سال درآوردم. نمیگم میلیونر شدم فلانه، ولی میگم درآمدم مثلا حدود شاید بهت بگم وضعیت خوبه 4-5 برابر اون کسی که بیسیک متوسط داره کار میکنه. و الان زندگیم دست خودمه، ولی واقعا این مهم نیست. چرا مهم؟ پول در حدی مهمه که کنترل زندگی دستت باشه، دیگران کنترل نکنن که الان باید سر کار باشی. درسته. مثلا نمیخوای کار کنی، حال نداری، ولی باید باشی چون منبع درآمدم فقط همینه. درسته. یکی از اشتباهی میگم کسایی که میان اینجا اینه که میافتن توی یه مسیری که برام برای ساعتی $20. من $20 کار کردم، الان ساعتی درآمد من اینو که میگم برای بچه‌ای که میخوان بیان، یه تخصص بگیرید بچه‌ها، درآمدتون میتونه از اون $20 بشه $60، بشه $100، بشه $150. من همکارای خودم بالای $250 دارن در ساعت شارژ میکنن. درسته. یعنی در ساعت تو میتونی، حالا دلیل نمیشه 8 ساعت تو در روز کار کنی وقتی $250. البته اینجا هر کاری ارزشمنده. دقیقاً. تو مشتری خودت علاقتو پیدا کن، به چی علاقه داری برو تخصصشو بگیر. اگه حالا برنامه داری بیای بیرون یا داری میای بیرون، چون اینجا علاقت هر چی که باشه تخصصشو داشته باشی، اینجا برای هر کاری پول هست. دقیقاً. هر کاری تو بلد باشی مشتریش هم هست، اگر واقعا دوست داشته باشی، با عشق اون کارا رو انجام بدی، چون تو با لذت داری انجام میدی. یه مدت هم درآمد نداشته باشه چون داری لذت میبری برات مهم نیست، بعد که به درآمد میرسه اون موقع میبینی پول همیشه دنبال اون چیزی که وقتی داری با عشق انجامش میدی میاد. و حالا مثلا میگم تو بگو مثلا من الان حدود ساعت $100 در میارم، این نیست که 8 ساعت در روز کار کنم که بشه روزی $800. درست. من اولین اولویتم این نبود که خب حالا من شد ساعتی $100 خیلی عذر میخوام مثلا خر بیام دوباره 16 ساعت کار کنم. من میخوام بیام و 2 ساعت در روز کار کنم. قبلا مثلا داشتم تو 10 ساعت $200 در میآوردم، من الان میخوام این $200 رو تو 1 ساعت یا 2 ساعت در بیارم. بعد چه اتفاقی میفته؟ من زمان دارم اون 10 ساعته 8 ساعتش بازه چیکار میکنم؟ فکر میکنم که یه کار دیگه راه بندازم. الان مثلا من یا مثلا درس میخونی، کتاب میخونی که دقیقاً یه چیز دیگه سرمایه‌گذاری یاد بگیرم، دارم اینجور کارهایی رو انجام میدم. چرا؟ چون زمانمو خریدم. حالا بقیه میگن محسا ساعتی $100 در میره 8 ساعت کار کن. میدونم میشه، ولی خب خودت تو این ور دوباره چی میکنی؟ چون بحث پول جمع کردن فقط نیست، بحث اینه که بتونی منابع درآمدی متعدد داشته باشی. به نظر من توی آمریکا یکی از تخم مرغ همه نباید توی سبد باشه. خودت دیگه میدونی. اینا خودت میدونی. آخه رشتم هم بیزینس. دقیقاً. اگر بتونی تو میگم الان مثلا من اینجوریم که مثلا میگم مهسا سر کار مثلا حواست باشه رئیس فلان نگه تو ناراحت نشه دستت اخراجت کنن. من اینجوری میگم بکنن. یوتیوب هم هست، درآمد یوتیوب دارم، درآمد کلاینتامو دارم که در هفته مثلا حداقل 6-7 نفر رو میبینم، فقط دوشنبه وقت دارم میبینم. اونو دارم. بعد کلاسامو هست که برگزار میکنم، هیپنوتراپی من شروع کردم. خب اگه اینو ازت گرفتن خب اون یکیش چون واقعا بگو هر کدوم بگیری یه دونه دیگه‌اش میمونه. تخم مرغ تو 8 تا سبده. درسته. 4 تاش هم بگیری 4 تا دیگه میمونه. درسته. چون واقعا اینجا توی ثانیه میری عرش، تو 1 ثانیه هم میتونی بری زیر فرش. من قبل اینکه حالا بگم درس رشته بیزینس رو شروع کنم، من به خاطر اون تصادفی که داشتم اینجا بودم. از زندگی راضی، همه چی خوب بود، همه چی پرفکت بود، شرایط، کار، ماشین، خونه، همه چی. یهو من توی 10 ثانیه هر چی که داشتم رو از دست دادم. اگه من تموم تخم مرغام توی یه بسکت نبود اینجوری نمیشد. حداقل یه دونه تخم مرغ برام میمون. برای همین واقعا خیلی مهمه. دقیقاً. من یکی از دلایلی که خیلی همسرمو هل دادم به سمت سرمایه‌گذاری و اینجور چیزا این بود که گفتم بذار تخم مرغات تو سبدای ما. بعد میگفت تخم مرغ قسم پخشه، یه دونه از تو هر سبد یه شونه تخم مرغ مثل عید پاک باید بریم این تخم مرغا رو جمع. هم میگفت تخم مرغ نداریم مثلا همه تو سبدا خالیه. برو یاد بگیر. و خوشحالم این کارایی که کردیم. واقعا صادقانه بهت میگم
اصلا کلا یه فاز دیگه رفت زندگی من. الان اول آرزوم این بود که تو آمریکا بودم، مثلا خدایا بعد از اون ماه اولی که در اون شرایط خیلی وحشتناک بودیم، گفتم خدایا من رو با آدم‌های آقا با خرد، با شعور، با سواد، مثل اونایی که تو کتابام خونده بودم، میخوام با اینا نشست و برخاست کنم. و خیلی خودم محدود کردم که با آدم‌ها ارتباط نگیرم. نه به هیچ وجه خودم بهتر از هیچ کی نمیدونم، همه از من بهترن مثلا. ولی صادقانه بگم بعضی ترسناک بودن. هم فکر دقیقاً آقا نمیگم هم تراز، چون خیلی چیزا شاملش میشه، ولی وقتی هم فکر باشه هم نظر باشه خیلی رفت آمد با اون آدم، حتی اگه اون پولدار باشه تو نباشی، ولی وقتی هم فکرید هم نظرید حرف برای گفتن دارید. شاید دوتاتون مثلا نتونید یه رستوران شیک برید یا یه جای لوکیشن برابر برید، ولی وقتی میتونید یه جا با هم جمع شید صحبت کنید، میبینی که 10 ساعت نشستی صحبت میکنی و صحبت برای گفتن هست. آره این بحث انرژیه، باید انرژی ها مثل هم باشه و ببینید مثل پینگ پونگ میشه انرژی رد و بدل کردنش تو اینجور آدمایی. برعکسش اگر هم تراز نباشید یا همش دارن انرژی میگیرن که بهشون میگن انرژی خارها، یا دارن مثلا میگم اصلا یه طرفه نمیشه. بعد من این دعا رو کردم، گفتم خدای من توی دو زندگی میخوام با آدمایی بشینم که وقتی حرف میگم آخیش چه 4 تا کلمه خوب گفت، یه 4 تا چیز. بعد دوشنبه منتورمو دیدم و براش یک کتابی خریده بودم، گفت حالا که برام کتاب خریدی بیا یک رازی از جهان هستی بهت بگم. ببین جدی میگفتم جدی گفت یک رازی از جهان هستی. میگم اصلا یه دفعه یادم افتاد یادته توی این کتابو میخوندی میگفتی خوش به حالشون آدمایی مثلا با سوادتر از خودشون، آدمای موفق‌تر از خودشون دارن ارتباط میگیرن. الان یکیش رو بیا الان تو منتور داری و اینم منتور تو و داره این کارو برای تو میکنه و جالب بود برام و منم اینجوری نشسته بودم گفتم یه روز دیگه 20 سال دیگه مثلا منم کتاب زندگی می‌نویسم، میگم که منتورم استاد فلانی مثل فلانی که کتاب نوشت. خیلی حس خوبی بود. خواستم بهتون بگم که بر خودم این ارزش اینه. اولی ارزش اینه که دور آدمایی باشم که از نظر روحی یه ذره از منم بالاتر باشن، چون میگه you don't want to be the smartest person in the room، چون نمیخوای باهوشترین آدم تو جمع باشی. اشتباه اگر توی یه جمعی احساس میکنید شما اصلا باهوشترید و شما همش دارید نصیحت میکنید به همه کمک میکنید، جمع اشتباهه، چون تو چیزی یاد نمیگیری. برای اونا جمع درسته، اونا دارن سود میبرن. آره. تو داری همونجا میمونی. به خاطر همین دارم سعی میکنم آدمای بالاتر از خودم رو یه ذره مثلا ارتباط بگیرم که یه ذره منم یاد بگیرم. همش یه طرفه نیست، میدونی؟ درسته. میشه یه طرفه وقتی با یه سری آدما. باید همه چی دو طرفه باشه. مثلا من یه حرفی به خواهرم میزنم، البته معنیش خیلی چیز میشه کلمه لفظیش، ولی اون میفهمه منظورم. میگم مثلا آدم باید با کسی دوست باشه، رفت آمد کنه که یه چیزی ازش بهت بماسه. حالا میتونه علمش باشه، هنرش باشه، نصیحتاش باشه، مهر و محبتش باشه، یه غذایی که برات درست میکنه، مریضی، یه چیزی باید به تو برسه از اون دوست. اگه از تو فقط برسه که اون هیچی، اون دیگه سوء استفاده است. اگه نرسه که مثلا چرا رفاقت میکنیم ما مثلا با همچین آدمی؟ دقیقاً. برای همین بعضی‌ها هستن میکنن فقط، مثلا بهش نمیدونم شنیدی راجع به انرژی خارا، فقط بهش میگن انرژی خار توی بحث روانشناسی و اینا. به این آدما اینجوری نیست که خوناشان باشن، ولی خب مثلا همیشه مشکل دارن، همیشه میان. ببین نشونه انرژی خارا اینه که همیشه دراما، همیشه داستان، همیشه هم قربانی ان، هیچ وقت هم تقصیر اینا نیست، همش تقصیر مردمه. بعد هر روز هم یه داستان دارن. بعد اگر ببینن که تو خوشحالی، مثلا تولدته، مثلا عروسیت، یه چیزی، باید یه چیزی بیارن حالتو بگیرن که مثلا داستان برگرده به سمت خودشون. یه ذره رگه‌های نارسیسیسم، چه جالب، نشانه‌هاشونه. چه جالب. این خیلی زیادن ها. قشنگ الان دارم فکر می‌کنم خیلی زیادن، خیلی زیادن. قشنگ من الان میتونم همین الان برات یه لیست بنویسم. تو کلاس هم اگر بودیم میگفتم خب لیست انسان‌های چه کنید بنویسید و اینا رو باید کم کم رابطه رو. بعضی وقتا خب خانواده‌مونن، لزوما دشمن که نیست دیگه، طرف نزدیکته یا خواهرت، برادرت، خواهر، مادر، نمیدونم چیه. باید یاد بگیرین نمیشه قطع ارتباط بعضی وقتا کرد، باید یه ذره کنترل کنین رابطه. من مثلا توی جایی که طرف انرژی خاره مجبورم وایسم، الکی وسط حرفاش میگم من برم دستشویی، مثلا اینقدر میرم دستشویی که حرفش قطع میشه، مثلا همش داره میناله آمریکا فلانه، آمریکا روشی داره. با یه کاری بکنیم. مثلا اگه سن بالا باشه، مثلا برای مامانم موقع مثلا این کارو میکرد، همش مثلا چیز منفی میگفت، سعی می‌کردم گوش ندم، مثلا میگم آره گوشم یه جا دیگه بود. اتفاقا من چند ماه پیش یه آدمی که کل انگار سلولای وجود این آدم رو از انرژی منفی ساخته بودن،
و 24 بنیانش. صدا و انرژی و حرفای منفیش تو گوش من بود، میدیدمش یه جوری کاتش کردم که اصلا هنوزم که چند ماه گذشته خودم در عجبم. چی نکرد؟ چه میدونم مثل اینه پیگیری کنه؟ چون خیلی سختشون داره تغذیه‌شون رو قطع نه میکنه. خدا رو شکر نمیدونم، انتظارشو نداشتم و منتظر نبودم که انقدر راحت بتونم به اون آرامش برسم، ولی خدا رو شکر رسیدم. خدا رو شکر. بعضی وقتا میگم بعضی وقتا خوبه، میگم یه زمانی میرسیم به یه فرکانسی که انگار انرژیمون توی سطحی که آماده‌ای، بعضی وقتا آماده نیستی. انقدر هستن که هی دارن خانواده داره ازشون سوء استفاده میکنه، آزار میده، هی میان به من میگن مینالن، میگن خب دیگه کم رابطه رو کم کن، یه ذره فلان کن. بعد سمی و تاکسیک، خانواده تاکسیک مثلا، باز میگه من اصلا نمیشه، مامانمه، خواهرمه. و قشنگ درک میکنم، ما باز زمانش برسه که طرف خودش بفهمه، آماده باشه که این کارو انجام بشه. قدرت رو داشته باشه که بکنه. نمیشه خولشو بدی به زور بگی مثلا برو با مامانت قطع رابطه کن، نمیشه. خودش با هر زمانی که دونست یه جوری اینو مدیریت کنه. اینم داریم دیگه. درست. ولی صادقانه بهتون بگم، یه نصیحتی دارم به عنوان خواهر بزرگتون یا کوچیکتون اگر بزرگتر از منی. من یه چیزی رو به زبان ساده توضیح میدم، این میتونه خیلی بهتون کمک کنه. هر هدفی که توی زندگیتون دارید، هر برنامه‌ای که تو زندگیتون دارید، هر آرزویی که تو زندگیتون دارید، من پولدار بشم، اینجوری بشم، اونجوری بشم، هر چی هست، خب شما یه 100 واحد، مثال میزنم، 100 واحد نیست، خدا میدونه 1000 واحد باشه، 100 واحد فکر کن انرژی داری برای انجام یه کاری. این 100 واحد وقتی داشته باشیش، خب با قدرت این کار رو انجام میدی. فکر کن مثلا بیدار شی صبح، خوبم خوابیدی، 10-12 ساعت هم خوابیدی، قشنگ صبحونه خوبم میخوری، چه حالی داری، خیلی حال داری که مثلا یه مسیر رو راه بری. تو فکر کن 100 واحد انرژی اگر باشه، قشنگ میتونی یه کار رو با تمرکز انجام بدی. نصفش رو ازت بگیرن، کارا رو با نصف تمرکز انجام میدی. 80% رو ازت بگیرن، با 20% انرژی داری این کارو میکنی. یکی از دلایلی که آدم‌ها نمیتونن برنامه‌ریزی میکنن، بهش پایبند نیستن، هدف گذاری میکنن، کارا رو انجام نمیدن، اینه که 100% انرژیشون وجود نداره. کجاست؟ حالا یه بخشی از انرژی تو گذشته است. من قربانیم، مامانم این کارو باهم کرد، پدرم این کارو باهم کرد، شوهرم اینجوری کرد، فلانی اینجوری کرد، کسایی که بهشون بدی کردن، بدی هم کردن، نمیگم نکرده، ولی این که نشخارش میکنه. دقیقاً نه، این که نمیتونه گذشته رو رها کنه. جو دسپنزا حرف قشنگ میزنه، میگه تا کی میخوای داستان گذشته رو برای آینده تعریف کنی؟ چون داری میگی من مثلا فکر کن به تو بگم سیلور تو کی هستی، به جای اینکه بگی مثلا من اینم، بیا بگی آره من انقدر شرایطم سخت بود، من انقدر فلان بودم، هی بگی بودم ببینم الان کی هستی، هیچی نداشته باشی. به خاطر همین تو انرژی وقتی که باز برمیگردم به حرف جو دسپنزا، قشنگ میگه تمرکز هر جایی بره انرژی همونجا میره. دیدی توی میخوایم آمپول بزنیم، میگه تمرکز اونجا نذار، تمرکز میذاری جای دیگه برای اینکه حس نکنی. دقیقاً تمرکز هر جا بره انرژی همونجا میره. تو دستات یه لحظه اینجوری کن، یه لحظه به هم نزدیک کن. میخوام حس کنیم انرژی کف دست تو یواش یواش شروع می‌کنیم به حس کردن، مثل یه گرماییه. چی میگم؟ انرژی دیگه. ما دورمون بدنمون وجود داره، میتونه در قالب‌های مختلف. اگه خیلی نگهش داری، شروع میکنه به شکل گرفتن، احساسش میکنی که گرد داره میشه. یه روزی تو خونه تمرین کن، بچه‌ها اینو تمرین کنه، حداقل یه دقیقه اینو، من مشغولم، یه دقیقه این کارو بکنی، شروع میکنه کف دست تو انرژی. بخاطر میگم انرژی درمانی و یه سری مثلا چی دارن انگار میتونن شفا بدن. این انرژی تمرکزمون الان بردیم کف دستمون، انرژی رو توی کف دستمون حس کردیم. برای همین تو وقتی فکر تو گذشته است و بدبختی گذشته که داشتیم، هممون داشتیم، قبوله، الان از دست میدی، 80 مثلا 50% انرژی فرستادی گذشته، 50% انرژی داری. بعد تو امروز هم چی میشه؟ قبض آب و برق فلان، اینم 20% رو میبره، یا سرم درد میکنه 5% میبره، فلانی چی گفت، عشق ممنوعه، چی جدید اومده، عشق ابدی عشق ابدی هم آرامش نذاشته، 30% رو میبره. بعد توی با 5% بعد تعجب میکنه، میگه من برنامه‌ریزی میکنم خیلی اهمال کارم. چرا من اهمال کارم؟ انرژی نداری. من انرژی تو سوشال میدیا است، گذشته است. بعد بعضیم تو آینده است، نگرانی از آینده، تو فکرهای منفی راجع به آینده که نمیشه، نمیتونم، اگر نشد، اگه فامیلا بهم بخندن، اگه مسخرم کنن. این انرژی که داره مصرف میشه. پس اگر میخوای موفق بشی تو اون چیزی که میخوای، انرژی تو از آینده برگردون تو این لحظه. آقا مامانم بابام همه به من بدی کردن، کل جهان، ولی من گذر میکنم، نه به خاطر اینکه اونا لیاقت بخشش دارن اون آدمای بد، به خاطر اینکه من الان انرژی رو لازم دارم. بعداً میام ازتون متنفر میشم وقتی پولدار شدم. بعد از آینده، نگرانی آینده، ورست کیس سناریو، بدترین امکان ممکن رو پیش بینی میکنی. اینا رو هم کامل هست کن، ببین چقدر قدرت داری. من تو کلاسم یکی از درسام این بود دیگه، که باید بتونی ببخشی و اول نمیشه، فلان نمیشه،
و به محض اینکه شروع میکنه میگه مغز میاد میگه یادت فلانی این کارو نه من نمیخوام راجع حرف بزنم، این انرژی لازم دارم. و بعد بچه‌ها میان آخر کلاس من بیزنسم شروع کردم، 1 سال بود میخواستم شروع کنم، هی میگفتم نه نمیشه. من کارامو شروع کردم، من استعفا دادم، کار خودم شروع، یه کاری میکنم من میترسم، میگم من بهت نگفتم استعفا بدی، میگه گوره باباش مثلا. میگم خوش به حالتون، خوب شو جای من. همیشه وقتی چیزی هم از دست میدی تو بهتر قرار بیاد. دقیقاً. و اینو میخوام بگم دلیل اینکه کاری که میخوای نمیشه اینه که انرژی نداری و انرژی جای دیگه است. همه رو برگردون از گذشته و حس قربانی بودن، از ترس از آینده، همه رو برگردون تو این لحظه، برنامه‌ریزی کن و شروع کن به اقدام‌های کوچیک. کتاب اثر مرکب رو بخون و از این کتاب استفاده کن برای شکل یه عادت کوچولویی که به صورت روزانه انجام میشه، توی 1 سال خودش رو نشون میده. همیشه اینجوریه. واقعا این چیزی بود که زندگی من عوض کرد، هم از نظر مالی، هم تو سرمایه گذاری. خودت میدونی یه دفعه جوگیر نشو کل پولتو بریزی یه جایی، یاد بگیر. دقیقا این چیزی بود که من خواستم به همه بگم. پس دوست داشتید کتاب دکتر جو دیسپنزا رو بخونید، مثل کتاب شکست عادت‌های کهنه تو ایران. امروز هم لینک که فرستادی برای هم ایشون بود. یه توضیح توضیح چی بود کتاب؟ دوست داشتم موضوعش، خیلی جالبه کتاب. و حالا بذار تموم کنیم بعد. همون کتاب شکست عادت‌های کهنه جو دیسپنزا رو بخونید. توی خارج از کشور اگه هستید اسمش Breaking Habit of Being Yourself. اینم آخر حرف من، تو دیگه جمع‌بندی کن. خب من میخواستم همون سوالو بپرسم که اگه صحبتی براشون داری اینا که گفتی. مرسی، ممنون، تشکر. دوست داشتم چیزی که خودم از سوشیالت گرفتم و الانم از صحبت‌ها که گرفتم راجع به پارتنرت، همسرت، میونه خوبی دارید، همدم خوبیه عزیزم. آیا تاثیرگذار بوده تو این مسیری که تا به الان بودی؟ 100%. همسرم 10 سال متأهلم و اولین تصمیم درست زندگیم ازدواج با همسرم بود. بعد از اون همه چی درست شد. میدونی وقتی چقدر مهمه کسی که انتخاب میکنی. من نمیگم همسرم پول نداشت، هم دوستام بحث میخواد این ازدواج کنیم پول نداره. من گفتم من پول ندارم. گفتم خود تو دختری، پسر باید پول داشته باشه. گفتم نه با هم میسازیم. نمیتونستیم طلا بخریم. میخوام اینجوری بگم که فکر نکنی یه دفعه پولی آورد ما مثلا خوب شد زندگیمون. همونجوری با دو تا جوون گفتیم آقا ما همدیگه رو دوست داریم، می‌خوایم با هم ازدواج کنیم. خانواده‌مون هم گفتن واقعا خنگید، پول نداری، صبر کنید یه چند سال کار کنید. گفتیم حالا که ما خونه شماییم، شما به خدا شما دارید دهن ما رو سرویس می‌کنید، حداقل خودمون با هم. یکی از خوبیاش هم این بود که رفتیم شیراز سری و کسی نبود بهمون یاد بده بگه تو برو به شوهرت اینو بگو به نفعته، تو بگو زود. یعنی همین بعد ازدواج فوراً رفتیم شیراز. رفتیم شیراز. آفرین. بعد یه کسی نبود بگه ای شاید بعد طلا نخریده آخه که من مثلا یاد بگیرم که چیز بدیه. اصلا نفهمیدم. اونم کسی نبود بهش بگه بعد از اونم که مستقیم رفتی. تموم. دقیقاً. و این همسر واقعا تمام مسیر توی مسیر حمایت کرده از من و هر جایی که من احساس کردم نمیشه، باز این انگار یه رفیقیه که هست که اون انرژی مثبت است. ببین ما توی 3 سال اول زندگیمون هرگز جر و بحث دعوا هیچ. و میگن فاز هانیمون میره، همون فاز هانیمون میگن مثلا تو 6 ماه میره. برای ما مثلا 3-4 سال گذشت، بعد تازه یه بار جر و بحث کردیم. بعد از اونم انقدر پخته شده بودیم. همیشه جلسه میذاریم، یه میز داریم توی چیمون، میشینیم دور میزه و یه چای میریزیم، جلسه میذاریم. دیروز این حرفو زدیم، من اصلا خوشم نیومد. اونم میگه خیلی عذرخواهی میکنم، تو هم فلان روز این کارو کردیم. من میگم باشه خوب کردی. چه قشنگ جلسه چه با کلاس. ببین قشنگ مثل انگار یه اداره است، 2 نفر نشستیم و داریم انگار راجع به یه نفر دیگه حرف میزنیم که هیچ کس مثلا احساسی نمیشه بگه تو چرا به من توهین میکنی. و البته اینو بنیانگذارش خودم بودم. و آره همسرم یه بخش اصلا نمیشد بدون همسرم من این آدمی که هستم نبودم. اونم بدون من فکر میکنم خودشم میگه این چیه نبود. پس اگه همسر اشتباه انتخاب کنید بچه‌ها دهنتون سرویس بشه. چون واقعا همدم یعنی همدم دیگه، معنیش هست دیگه خودش. آره. که دیگه تو کسی رو انتخاب میکنی که واقعا باشه تو اون مسیر. آره چون دارم مثلا بچه‌ها به من میگن شوهرم مسخره‌ام میکنه، کاری میکنن، مثلا میرم یک زبان میگه جلو بقیه میگه تو حرف نزن، آبرومونو بردی، انگلیسیت خوب نیست. اصلا چنین چیزی رو که فکر میکنم باور نکردنی برام. بخاطر همین اصلا تا الان بجز حمایت من هیچ همسرم نگرفتم. خودم هم همین کارو کردم. خدا رو شکر. بمونید برای همدیگه و خوشحال بمونید همیشه. مرسی که مهمون برنامه‌ام بودی، مرسی که این افتخار رو دادی. قربونت برم عزیز دلم. و خیلی خوشحال شدیم جمع بستم با بچه‌ها همه با هم. ولی خیلی خوشحال شدم که دیدمت،
آشنا شدم و صحبتاتو شنیدیم، تجربیاتتو شنیدیم و همین. یه جلسه هم هیپنوتیزمت کنم، فیلم بگیر ببین بچه‌ها ببینن. یه قشنگ برنامه رو باهاش تموم کنم. یه جلسه هم بعدا هیپنوتیزم حتما اونو اگه دوست داشتی اونو ولاگ میگیری. آره میگیری که ببینم بفهمن دقیقاً هیپنوتراپی چیه، چون بعضیا چیزا تو ذهنشون اونجوری چیزا نیست. من خودم همین چیزا به صورت علمی بدونید چیه دقیقاً. درسته. خیلی خوشحال شدم، منم قربونت برم، خیلی لذت بردم از آشنایی باهات و ممنونم از اینکه وقت گذاشتی. مرسی از همگی که ویدیو رو نگاه کردن تا این لحظه. واسه افتخارم با افراد جدید آشنا بشم. بچهای احتمالاً عصران با مسام بیان اینجا شما رو آشنا بشن. خوش اومدید. همین دیگه، خیلی خوشحال شدم. دوستتون دارم. خداحافظ. محمد دوربینا. مرسی، ممنون. هر کجای دنیا که هستید خوشحال، شاد، خندون و سلامت باشید.